در تهران زاده شد و در همانجا رشد کرد. تحصیلات حوزوی را در تهران و قم گذراند و سپس در مدرسه مطالعات عالی سوربن در پاریس به تحصیل پرداخت. پژوهش در تاریخ کلام، فقه و سنت‌های فکری شیعه پایه شکلگیری مسیر علمی او شد. او از پژوهشگران برجسته تاریخ اندیشه در ایران است، محققی که به بررسی جریان‌های فکری در جهان اسلام و تاریخ شکلگیری مکتب‌ها و باورهای دینی می‌پردازد. او عضو مدرسه مطالعات تاریخی در مؤسسه مطالعات پیشرفته پرینستون است و سردبیر مجله مطالعات شیعی انتشارات بریل در هلند است. امروز در ناهشیار ایرانی جهان او را می‌بینیم، پژوهشگری که با وفاداری به متن و سند و با دقت روش شناختی تاریخ فکر ایرانی را بازخوانی می‌کند و لایه‌هایی از گذشته فکری ما را برای فهم امروز آشکار می‌سازد. خب حال شما چطوره؟ خیلی متشکرم، خیلی ممنونم جناب عالی. در خدمت شما هستم. خواهش میکنم. اول از اون خیلی ممنون که دعوت منو پذیرفتید. به هر حال افتخاری است برای من که گفتگوی با شما در خصوص سلسله بحث های ناهشیار ایرانی داشته باشیم. من اگر اجازه بدید برم سر اصل مطلب. میدونم که شما متخصص تاریخ اندیشه هستید. مایل بودم بدونم که چی شد که شما به داستان تاریخ اندیشه توی فرهنگ ایرانیان علاقه‌مند شدید. اولا خیلی تشکر میکنم بابت این فرصت و خوشحال میشم که در مقداری که میدونم، خیلی هم کمه، خیلی خیلی کمه، بتونم کمکی بکنم. بله، من البته کارم تاریخه و بیشتر هم تاریخ اندیشه و اینکه چرا به این سمت و سو کشیده شدم دلایل مختلفی داره. هم علاقه شخصی، هم محیط خانوادگی و زیست بومی که به اصطلاح توش بزرگ شدم. خب من خانوادم تا جایی که میشه عقب رفت همه اهل علم بودند و بنابراین خیلی نیاز به زحمت نداشته که من بیام مثلا تو این رشته ها بیام یا تو رشته علمی، به هر حال تو رشته های علمی وارد شم. بله. هم از ناحیه پدری هم از ناحیه مادری مال خاندان هایی هستم که به هر حال برای بعضا 100 سال، 150 سال، 200 سال، بلکه بیشتر اهل علم و اینها بودن. بنابراین خیلی اون محیط اولیه خب خیلی کمک میکنه. بله. مدرسه بوده، مدرسه دبیرستان علوی درس خوندم و دبیرستان علوی علاوه بر این که ما درس میخوندیم، درس معمول رو، درس های جانبی هم داشتیم که اینا خیلی کمک میکرد، هم در معارف دینی، هم عربی، هم فلسفه. چی تو ذهن و دلتون گذشت که شما را علاقه‌مند به تاریخ اندیشه تو فرهنگ خودمون کرد؟ آره، خب اینا در واقع مقدماتش بود دیگه. یعنی دبیرستان و مدرسه خودش مؤثر بود. بعدم خیلی زود من با اینکه رشته درسیم زیست شناسی بود، یعنی رشته در دبیرستان، ولی کنکور ادبی دادم. دلیلش هم این بود که خیلی زود از همون دبیرستان به دلایلی میرفتم هفته یه روز برای طرح کاد به مرکز دارالمعارف بزرگ اسلامی و همون اون موجب شد که اصلا علاقه من بشم به این که رشته ادبی رو کنکور بدم و وارد دانشکده ادبیات دانشگاه تهران رشته فلسفه بشم. با چه کسایی اونجا نشست و برخاست کردین تو تحرکات که نقش داشتن تو علاقمندی شما؟ خیلی ها دیگه. همه اون، البته اون سالها تازه دارالمعارف را افتاده بود
و حدود سال 65 بود، شاید 65 6. و بیش از هر کسی دیگه ای شخصیت مرحوم زریاب در من خیلی تاثیر گذاشت در اون ایام. و اون هیبت علمی که داشت خیلی مؤثر بود. مهم. و همچنین استادان دیگه ای که اونجا بودن مثل مرحوم دکتر شرف الدین شرف خراسانی که مهم. هم استاد برجسته‌ای در فلسفه بود و هم زباندان خیلی برجسته‌ای بود، شاعر بود، مترجم آثار ارسطوست مرحوم شرف مهم. و عده دیگه. و خب من دبیرستانی بودم، خیلی علاقه‌مند شدم به اینکه پس معلوم شد که این رشته هم خیلی رشته خوبیه. خب چه مدرسه چیزی هم بود مؤثر بود بر اینکه آقای زریاب بود که خیلی اون هیبت علمی که فرمودید بیشتر توضیح میده؟ این چی تو آقای زریاب بود که شما رو جذب کرد و علاقمند به اندیشه تاریخ اندیشه شدید؟ خب من دو جهت در مرحوم زریاب خیلی بر من عجیب بود. یکی هم جایگاه خیلی برجسته علمی که داشت در بین همقطران خودش، یعنی همه استادانی که حتی سنشون شاید بیشتر از او هم بود به او یه احترام خیلی عجیبی و عمیقی قائل بودن. و بعد اینکه میدونستم و فهمیدم خیلی زود که در دو سنت حوزه های علوم دینی قم و بعد در آلمان تحصیل کرده و استاد دانشگاه شده در تهران در رشته تاریخ. بله. و اینا بر من خیلی جذاب بود، این ترکیب این دو تا سنت خیلی بر من جذاب بود. مهم. به نحوی که خیلی زود اصلا تصور کردم که من هم میتونم مثل زریاب بشم. و البته خیلی خام بود و خیلی خام بود، اما اه، این تصور در من بود. اه، بعدها هم البته مثلا چون مسیرم یه جوری شد که تا اندازه‌ای این مقدمات در من فراهم شده بود که همچین تصور خامی رو شاید بشود یه جوری تحقق بخشید. اه، مثلا شاید چند سال بعدترش که مرحوم استاد دانش پژوه، نسخه شناس برجسته کشورمون، او هر وقت خب من پیش او زیاد میرفتم، او همیشه میگفت تو باید بری آلمان درس بخونی و خیلی به اسلام شناسی و سنت شرق شناسی و اسلام شناسی آلمان اعتقاد داشت. بله. خب زریاب جامعه همه اینا بود، هم در غرب تحصیل کرده بود، هم در قم تحصیل کرده بود، هم در تهران در عصر بعد از شهریور 20 در اون جریان فرهنگی بعد از شهریور 20 نقشی داشت. همه اینا با هم کنار هم خیلی جریان فرهنگی بعد از شهریور 20 کدوم جریان فرهنگی مد نظرتون؟ خب میدونید بعد از شهریور 20 میدونید که بعد از رفتن رضا شاه یه آزادی کمابیش خیلی خوبی تا سال 32 برقرار بود در ایران و گویی تمام این پتانسیل آزاد شده بود، جنبه های فرهنگی ادبی. خب میدونید در عصر رضا خان به اصطلاح خیلی اهل علم و فرهنگ و حتی سنت دیوان سالاری ایرانی تحت فشار بود. یعنی فروغی میدونید که مورد غضب شاه قرار گرفته بود و من نمیدونستم چرا مورد غضب شاه قرار گرفت. اتفاقا من خب سوال برام شد یه شخصی مثل فروغی که خودش آدم فرهنگی بود چطور اون وقت سرکوب شده بودن اهل اندیشه در اون زمان؟ خب البته اون بحث مفصلی میطلبه، ولی میدونید فروغی به هر حال فراز و فرودهایی داشت در جریان قدرت، چه قبل از آمدن پهلوی و چه بعدش و تا شهریور 20. و نه تنها فروغی، تقی‌زاده و خیلی های دیگه به دلایل متعددی و از چشم شاه افتادن، یعنی رضا شاه، و کنار گذاشته شدن. البته حتی خب میدونید دیگه حتی کسانی که به او خیلی هم نزدیک بودن اونها هم همینطور. بنابراین اه، اه، در اون دوره از بین شهریور 20 تا سال 32 شاید یکی از بله. بهترین دوره های تاریخی ایران از حیث
فرهنگی و آزادی هایی است که وجود داشت و احزاب مختلفی که ایجاد شد، روزنامه ها و کارهای علمی و ادبی. و در و ضریاب فرهنگی نقش داشت تو این 12 سال. ببینید، بله، ولی اینکه به هر حال در همون سالها به تقی‌زاده نزدیک شده بود و در کتابخانه مجلس، و تقی‌زاده کمک کرد که بتونه بره به آلمان و تحصیلاتشو در آلمان دنبال کنه. اه، و بعد خب در آلمان ایشون دکتراشو گرفت و بله. فرصتی براش فراهم شد که کتاب از انگلیسی ترجمه کنه، زبان انگلیسی رو تقویت کنه، و بعد خب آلمانی یاد گرفت و زبانهای اروپایی، یعنی هم هر سه زبان به اصطلاح مهم اروپایی رو یاد گرفت. خب او مهم. در قم تحصیلات خیلی مرتبی در هم اصول داشت و هم در فلسفه داشت و 6 7 سالی در قم زندگی کرد و تحصیل کرد و برگشت. یعنی از خوی که رفت به قم، از قم اومد به تهران و تهران به تقی‌زاده نزدیک شد. و خب تقی‌زاده قطب فرهنگی بود در اون دوره. اگه کسی به اون نزدیک میشد، خب راه پیشرفت هم براش باز میشد. بنابراین توی اون دوره‌ای که من توی به اصطلاح قبل از دیپلم و بعدش، مرحوم زریاب خیلی تأثیر داشت. به هر حال محیط مدرسه هم خیلی تأثیر داشت و من البته من به خاطر محیط خانوادگی از حدود سالهای بعد از دبستان، یعنی از حدود راهنمایی، دوره راهنمایی، من درس طلبگی خوندم. یعنی اه، ادبیات عرب، منطق. در ادبیات عرب مثلا صرف و نحو و معانی و بیان و اینها، و بعد منطق، و بعد به تدریج. خب طبعا مثلا در مدرسه که بودیم، من با دو سه تا از معلم های مدرسه که خودشون علاقه من به این رشته ها بودن، یادمه که ما نهایت الحکمه مثلا، که کتاب مرحوم علامه طباطبایی است، با هم بحث میکردیم. شرح اصول کافی ملا صدرا مثلا میخوندیم، از این حرفا. و بنابراین خیلی آمادگی روحی و ذهنی داشتم. و در دارت و معارف بعد از اینکه دیپلم گرفتم و وارد دانشگاه شدم، بلافاصله در دارت و معارف بزرگ اسلامی هم مشغول کار شدم. تا سال 81 من که ایران بودم، البته تا سال 75 اه، کارمند رسمی بودم. بعدش فقط مقاله اونها می نوشتم بیشتر تا سال بله. 81. اه، خب در تمام این سالها خیلی آدم ها رو دیدم دیگه در دارت و معارف، هم سن و سالهای خودم که آقای بعدم. دکتر، الان رابطه شما با اندیشه های مرحوم زریاب چجوریه؟ آیا گذر کردید از اون یا همدلید با اندیشه های ایشون هنوز؟ مرحوم زریاب اه، پژوهشگر بود، محقق بود، یعنی یه فیلسوف نبود که مثلا صحبت از اندیشه های خاص بشه کرد. یک مکتب فکری بود که، یعنی او تعلق به یه مکتب فکری، یه سنت بیشتر بتونم بگم بود داشت، که اون سنت من خودم رو در همون سنت میبینم. یعنی سنتی. سنت ایران، سنت ایران، یعنی به این معنا که من صبح که از خواب بلند میشم، اینو بدون اغراق عرض میکنم، تا شب که خیلی دیر هم میخوابم، مسئله اصلی من ایرانه. مهم. یعنی همه چیز، تاریخ، تفکر، اه، مسائل ایران. و بنابراین زریاب تو اون سنت بود، یعنی سنت ایران، و هر کاری کرده بود برای ایران بود. فرق نمیکرد براش. اه، خب بعد به همین دلیل مثلا اگه جاهای مختلف تحصیل کرده بود همینطور بود، و منم همینجوری فکر میکردم که باید همین کاری کرد. یعنی مثلا من سالها درس قدیم خوندم. حتی وقتی که رفتم فرانسه برای اینکه فوق لیسانس و دکتری بگیرم، مقید بودم هر روز یک درس از دروس قدیم رو، که اون زمان دیگه در آنلاین دسترس بود، اون رو دنبال میکردم. یعنی مثلا درس خارج فقه و اصول و اینها رو دنبال میکردم.
فلسفه خیلی علاقه بودم، هستم و شفا بخونم به درس و اسفار و پیش برخی از استادان درس خوندم. خیلی از اوقات اه، سرعت این تدریس ها و درس ها رو خیلی کم می دیدم، بنابراین همزمان خب ما چون این شانس رو داشتیم دیگه، ما از اون دوره‌ای که من تو دبیرستان بودم نزدیکای مدرسه علوی خیلی چند قدمیش یه جایی بود، نوارخونه ای بود که نوارهای درس‌های مختلف بود و میرفتم میگرفتم. مثلا من مدرس افغانی که میدونید مشهورترین استاد منطق اه، حاشیه ملا عبدالله منطق ارسطویی اون زمان تو قم بود. من درس ایشون نمیتونستم شرکت کنم چون تهران بودم، ولی نوارهای درسی ایشون رو همون نوارخونه میفروخت، میرفتم میگرفتم پنج تا پنج تا و اینا رو میخوندم و بعد ادامه داشت دیگه. این بعد دیگه تو اینترنت بود. بنابراین مثلا تو اون سنت که زریاب درس خونده بود، بعد دیدم که خب باید مقداری هم شیوه های تحقیق تاریخی رو در غرب آموخت. یعنی این قطع شدید آقای دکتر. تو ذهنم همون مرحوم زریاب بود بیشتر و به همین دلیل رفتم به فرانسه و اه، اه، سال 2009 پی اچ دی خودم رو گرفتم و بعد رفتم 5 سالی در آلمان. اونجا پستاک بودم و به سال یه درسی میدادم و پژوهش میکردم و بعدم آمدم آمریکا. خب آقای دکتر، شما گفتید در دانشگاه پرینستون صبح تا شب دارید به ایران میاندیشید. البته من دانشگاه پرینستون نیستم. من در دانشگاه پرینستون درس دادم. قبلا من توی مؤسسه مطالعات پیشرفته پرینستون هستم، بله. جایی که انیشتین بوده و بسیار از بزرگان دیگه. مؤسسه مطالعات پرینستون. صبح تا بله. شب شما دارید به ایران فکر میکنید، حتی شاید تو خواب هم به ایران فکر میکنید. ایران برای شما چیه؟ یکی از تمدن‌های بزرگ بشری که خیلی نقش داشته در ساختن جهانی که توش زندگی میکنیم و این نقش بیشتر برای من از اون جهت جذابه که در یک گفتگوی مستمر بوده با تمدن‌های دیگه. یعنی من این گفتگو رو خیلی میپسندم، این که داد و ستد، این که راهی برای تعامل پیدا آدم بکنه. آیا این یکی از مشخصهای فرهنگ ایرانه که بله بله اه، دقیقا، اصلا آرامش ایران همین ساده بوده. گفتگوه؟ بله همینه. یعنی عرض کردم حتی بودن تو تحصیلاتم هم این رو در نظر داشتم که این گفتگو باید شکل بگیره و ایران اصلا فرهنگش، تمدنش از قبل از هخامنشی ها، وقتی که ایرانیان به فلات ایران آمدن، اه، در در تماس با تمدن‌های اطراف خودشون، به خصوص تمدن بین النهرین بودن و بعد اه، ما اه، به اصطلاح هخامنشی ها به عنوان امپراتوری شاهنشاهی که اساساً بر اساس این اه، گفتگوی بین سرزمین ها، تمدن ها و تعامل ها میگذره، چه در دوره هخامنشی چه بعدش در دوره چه ساسانی. شواهدی داریم برای این موضوع که مثلا حتی در زمان هخامنشیان دیالوگ یکی از محورهای فرهنگ ایرانیان بوده؟ خب ببینید، همین که یک امپراتوری در ابعاد سرزمینی سرزمین های مختلف با تمدن های مختلفی رو در می نورده و بعد مردمان مختلفی تحت حکومت او هستند و میتونه برای صدها سال توفیق داشته باشه. این خودش نشانه خیلی مهمیه. بعد هم ما در یک سرزمینی بودیم و در یک موقعیت جغرافیایی در غرب آسیا بودیم که اه، چه بخوام چه نخواهیم در معرض این قضیه بودیم. شما ببینید وقتی اسکندر حمله میکنه به ایران، فقط حمله به اصطلاح نظامی که نیست. ما بعدش تا صدها سال فرهنگ هلنی و فرهنگ یونانی زده داشتیم، چه در دوره سلوکی چه در دوره اشکانی.
و تأثیرش تا دوره اسلامی ادامه داشته. بنابراین اینطور نیستش که فقط بگیم که حمله اسکندر بوده، نه، این در واقع باز هم یک جور زمینه‌ای برای تعامل، گفتگو و آشنایی بین این ملل و تمدن‌ها بوده، که من این البته در مورد اسلام، حالا اگه صحبتش پیش بیاد بیشتر توضیح میدم. کاملا اینو اعتقاد دارم و معتقدم که ایران این شانس رو داشته که گسستهاش در عین پیوست بوده و این خیلی مهمه. چون شما اگه در یه پیوستی گسست نداشته باشید، به تدریج مثل آبی راکد میمونید و از بین میرید. ایران این شانس رو داشته که گسستهاش کم نبوده، ولی این گسستها در یه پیوستی بوده و این پیوست به دلایل مختلفی داشته. یکیش همین جغرافیاست، یعنی زیست بوم و جغرافیا. یعنی آیا میتونیم بگیم ایران چهارراه شرق و غرب بود؟ دقیقا، دقیقا. یعنی و با این منظر ما باید نگاه کنیم به همه مسائل. ببینید اصلا تعامل ما با تمام دنیا در طول تاریخ 2500 ساله ما همین بوده. ما چه در دوره هخامنشی و چه بعدش در دوره ساسانی به خصوص، خب اول با یونان و بعد با روم، بله. ما دائما در تعامل بودیم. حالا این تعامل گاهی خصمانه بوده، گاهی دوستانه بوده، گاهی به اصطلاح تعامل فرهنگی بوده، گاهی دینی بوده و این یک اتفاق بزرگیه که این یه چیزی میده به این فرهنگ و به مردمی که تحت این فرهنگ زندگی میکردن، که خیلی میشه گفت خاصه. شاید به یه معنا میتوان گفت که بی‌نظیره. در ما از یک سو با شبه قاره مرتبط بودیم و چین خیلی نقش مهمی داره در فرهنگ به خصوص خراسان و آسیای مرکزی ما. امروز میگیم آسیای مرکزی، در قدیم خراسان بزرگ بوده و تا حدود چین پیش میرفته. بله. از یک سو با روم و یونان و روم در طول این 2500 سال و خب امروزه که این سنگ نوشته هایی که از عربستان جنوبی یا عربستان شمالی به دست اومده و دارن کار میکنن، از دوره سبعی ها، یعنی 1000 سال قبل از اسلام، نشانه های حضور امپراتوری ایران هست در حتی عربستان شمالی و جنوبی، در سلطنت، یعنی در حکومت های سبعی و بعد هیمیری. از یک سو شما تا مدیترانه و تا مصر و مدیترانه حضور سیاسی و فرهنگی ایران رو میبینید. خب شما ببینید ما همیشه صحبت از اسلام میکنیم، ولی مهمتر از اون، ولی قبل از اسلام مانویت بوده. مانویت یکی از اون نمادهایی است که نشون میده که فرهنگ ما چگونه فرهنگی است. ببینید مانی خب مال دوره بعد از مسیحیته، ولی هنوز دوره‌ای که مسیحیت رسمی نشده در روم. بله. ما با یه فرقه های مسیحی یا یهودی مسیحی روبرو هستیم و بعد مانی در یه محیطی بزرگ میشه که محیطی است که به نوعی از تفکرات گنوسیستی پیوسته است و اینها فرقه های مسیحی گنوسیستی به معنای یونانی زده بودن، که به طور خاص مثلا گفته میشه که در زمانی در میان سبی های خوزستان در اون جنوب ایران او پرورش پیدا کرده. بعد خب او آیین خودش رو که مطرح میکنه
شما ببینید از بین النهرین شروع میشه، بعد در دربار ساسانی ها بوده و زمانی در دربار ساسانی ها حتی نقش خیلی برجسته‌ای پیدا میکنه که انه مثلا جایگاه اه، بالاترین مرجعیت مذهبی پیدا مثلا میکنه. البته بعد خیلی زود باش مقابله میشه اه، از سوی موبدان زرتشتی. و بعد زندگی او در سمت شرق ایران ببینید که مذهبش اه، خیلی به سرعت تا نزدیک چین میره و در هر جایی اه، از فرهنگ محلی تأثیر میگیره. حتی نوشته های او، چون میدید مانی پیغمبری است که خودش صاحب کتاب بوده، یعنی کتاب می نوشته و حتی کتاب به اصطلاح وقتی که ایران بوده کتاب می نویسه که مربوط به فرهنگ ایرانیه، یعنی زبان ایرانی استفاده میکنه و از فرهنگ و المانها و عناصر ایرانی توش استفاده میکنه. در جاهای دیگه از زبانهای دیگه استفاده میکنه، با اینکه خودش از فرهنگ آرامی سریانی آرامی به خصوص میاد، ولی در گستره زمان هم خودش هم بعد از او آیین مانوی یه آیینی است که در این بستر هم تأثیر میگیره از فرهنگ ایرانی، هم از فرهنگ های دیگه‌ای که در سرزمین ایران بودن یا در اطراف ایران بودن و در هر جا اون عناصر خاص خودشو میگیره، متفاوت حتی. یعنی افسانه هایی که یا اسطوره های بگیم اسطوره های مانوی، اسطوره های آفرینشی مانوی عناصر مختلفی رو از جاهای مختلف گرفته و گاهی با روایت های مختلفی هست. خب ما مقدار زیادی در قرن 19 و 20 اسناد مانوی کشف شده، بعضیش به زبان قبطی، بعضیش سغدیه و خیلی چیزای دیگه و ما این یه فرهنگ و دیانتی بوده که برای قرنها حتی تا بعد از اسلام تا قرن چهارم پنجم قمری ادامه پیدا میکنه و بعد به شکلهایی در خود مسیحیت تأثیر میذاره و حتی ما فرقه های مسیحی داریم در غرب که در اسپانیا و در فرانسه و در جاهای دیگه در طول قرنها اینا تحت تاثیر مانویت هم و تا به امروز هم این فرهنگ مانوی حضور داره توی هم ادبیات مسیحی و هم تو ادبیات اون فرقه ها و اون به اصطلاح اون نگرایش های عرفانی خاص. این در واقع محصول عوامل مختلفیه، ولی یکیش هم این سرزمینه، یعنی سرزمینی که این دیالوگ رو ممکن میکنه، این گفتگو رو ممکن میکنه. آقای دکتر، من اگر بخوام درک خودم رو با شما چک کنم، موقعیت جغرافیایی ایران به عنوان یه جوری که این طرف شرق بوده این طرفش غرب بوده به لحاظ تمدنی، یه جوری بوده که در معرض فرهنگ‌های مختلف و تمدن‌های مختلف بیش از جاهای دیگه قرار گرفته، در نتیجه مجبور بوده دیالوگ محور بشه و یه جورایی این فرهنگ ها رو هم در خودش حذف کنه هم تو اونا تأثیر بذاره. آیا تلویحاً شما دارید میگید این وجه مشخصه در واقع تمدن ایرانیان به نسبت فرهنگ های دیگه، اون تکثری که ایرانیان باهاش مواجه شدن به نسبت تمدن ها و فرهنگ های دیگه بیشتر بوده؟ دقیقا. شما اگه مقایسه کنید بین تمدن ایرانی و تمدن یونان و روم که قبل از عصر جدید یا عصر قرون وسطای بعد از عصر روم، این رو میبینید. برای این کار خیلی خوبه که آدم دوره باستان متأخر رو خیلی مطالعه کنه. امروزه در غرب اصلا یه فیلدیه برای پژوهش در باستان متأخر. باستان یعنی متأخر منظورتون چیه؟ ببینید دوره خب معمولا تفکیک که میکنن بین عصر باستان با عصر قرون میانه. خب البته اختلاف هست که از کی شروع میشه عصر باستان، کی تموم میشه عصر و قرون میانه کی شروع میشه، ولی حدود اسلام، یعنی ظهور اسلام رو در نظر بگیرید. این دوری است که دنیا داره از عصر باستان بیرون میاد ولی ما هنوز وارد قرون میانه نشدیم و به همین دلیل این دوره رو عصر باستان متأخر میگن. در این عصر باستان متأخر
ایران خیلی مهم بوده، خیلی خیلی مهم بوده تحولاتی که در ایران صورت گرفته و اسلامی که ظهور کرده. اه، من از این جهت وقتی که میخوام مثلا در مورد اسلام مطالعه کنم یا حرف بزنم، توجهم به این نکته است که اه، اه، اسلام برخلاف دیدگاهی که گاهی مطرح میشه که انگار مثلا یه جایی خیلی ایزوله و خیلی پیرامونی و یه تعبیری اه، جاهلی و عقب افتاده، آره مثلا دیگه، میگن عرب بادیه نشین جاهلی عرب دیگه بادیه این نشین کتاب. فلان. یه اسلامی اومده و بعد زده و این بر و اون بر رو فتوحات کرده و آدم کشته و تصور غالبی. آره، و بعد اومده مثلا ایرانی گرفته و بعد یهو مثلا ایرانی ها رفتن به زور مسلمان شدن و بعد اصلا اینجوری من نگاه نمی کنم و اصلا هیچ کسی در کسی که کار تاریخ میکنن اینجوری نگاه نمیکنن. چون این شناختی که ما از عصر باستان متأخر میتونیم داشته باشیم، یکی ویژگیش همینه که اه، اصلا نمی شود یه همچین تصوری از ظهور اسلام یا گسترش اسلام داشت. ما با یک سرزمین بزرگ تمدنی روبرو هستیم که به طور خاص در ساسانیان شکلگیری مجدد امپراتوری ایرانه، بعد از دوره هلنی، دوره حمله اسکندر و تغییری که او در جهان داد، یه تغییر عظیمی بود. اه، و اه، بعد از اون در حقیقت اه، تحولاتی که در دوره ساسانی به خصوص در نیمه دوم ساسانی اتفاق افتاد و همزمان در روم، در بیزانس اتفاق افتاد. حالا در این میان شبه جزیره‌ای که بخشیش اه، تحت سیطره و حکومت بیزانس و روم بود و بخشیش هم تحت سلطه فرهنگی و سیاسی ایران بود. در این میان اسلام ظهور میکنه، منتها در همین فضا ما مسیحیت رو داریم، مانویت رو داریم. در خود ایران از عصر قباد میدونید و انوشیروان این ظهور آیین مزدکی و تحولات فکری که در ایرانیان شکل میگیره، روایت های مختلفی که از آیین مزدی اسنا میشه، آیین زروانی یکیشه و بعد نقش موبدان از یک سو، اه، ادامه حضور فرهنگی یونانی هلنی به خصوص در دوره انوشیروان به بعد مهم. با به اصطلاح مرکزیت جندی شاپور، آمدن برخی از فیلسوفان آتن به سرزمین ایران قبل از اسلام، اینا همه و بعد ارتباطات تجاری در این چهار راه. شما ببینید ما درست در راه جاده ابریشم از یک سو چین و هند، ما از این طرف خلیج فارس داریم و دریای سرخ و نقش اقتصادی که داره برای شبه جزیره مدیترانه و ارتباط با روم و غرب امروز که اون روز روم بهش گفته میشد. البته ما در اون دوره خاص ما با روم شرقی، با بیزانس روبرو هستیم، اما این ارتباط در گذشته تاریخ رو اگر نگاه بکنید، ارتباط بین شرق و غرب با مرکزیت ایرانه. خب قبل از اسلام عرض کردم مثل مانویت ظهور میکنه و مانویت هم همین سرنوشت رو پیدا میکنه. اسلام هم محصول این فرهنگ جهانیه که در شبه جزیره ظهور میکنه، ولی اسلام در گفتگوی با آیینهای کتاب یعنی یهودیت و مسیحیت اصلا شکل میگیره و یه جور روایت دنیای باستان متأخر از مسیحیته. یعنی به این معنا که در اون سنت بایبلی ما اونچه که متناسب با این تمدن جدیده میشه اسلام.
و اسلام به همین دلیل هست که خیلی زود پهنه اون جغرافیا و اون فرهنگ رو در می‌نورده. ببینید فقط مسئله ایران که نیست. شما میدونید که اه، بخش زیادی از بیزانس و روم شرقی به سرعت تحت حکومت و سیطره فرهنگی و دینی اسلام قرار میگیره در همون قرن اول. و دولت بنی امیه که خودشون رو خلافت میدونستن، این میاد در دمشق، یعنی اصلی ترین مرکزیت، یعنی شاید دومین مرکز بیزانس و روم شرقی غیر از قسطنطنیه و مرکزیت مسیحیت اون دوره، اونجا میشه پایتخت دولت بنی امیه. خب از اون سو هم در ایران این یه پدیده نظامی یا پدیده سیاسی صرف نیست، این پدیده فرهنگیه. و خب اما ببینید، ببخشید، شما فرمودید اسلام بیشتر تحت تاثیر یهودیت و مسیحیت بوده، در صورتی که ایران سابقه دینی فرهنگیش زرتشت، مانی و مزدک بوده. خب این که شما سوال میگید خوبیه، سوال مال. خوبیه. بله، ببینید، اولا این که من میگم که اسلام در این فضا ظهور کرده، بر این که ما امروز میدونیم که اه، شبه جزیره آشنا بوده شدیداً با فرهنگ بایبلی و به همین دلیل قرآن وقتی شما میخونید میبینید که بسیاری از انبیایی که نام میبره انبیای عهد عتیق و عهد، به اصطلاح تورات و عهد عتیق و بعد عهد جدید به اصطلاح هست. منتها در عین حال ما میدونیم که حتی مانویت تو شبه جزیره بوده، یعنی اومده بوده در شبه جزیره. و این ارتباطات که به طور مستمر بوده، حتی وقتی پیغمبر آیات قرآن رو میخونده، کسانی بودند در قریش و در شبه جزیره که میگفتن این آیات، داستانهایی که میگه شبیه داستانهایی است که ایرانیان از افسانه‌های خودشون میگن، از گذشته خودشون میگن. بنابراین آشنا بودن و این آشنایی طبیعی بوده. چرا؟ برای اینکه اولا عرض کردم شبه جزیره بخش‌های زیادیش و در دوره‌های مختلفی اصلا بخشی از امپراتوری ایرانی بوده. و بعد از طریق هیره، از طریق پادشاهی آل منذر و لخمی ها که از قبیله تنوخ بودن، در حقیقت اینا برای قرنها حد فاصله بین ایران و بیابانهای شبه جزیره بودن و این آل منذر دست نشانده ساسانیان بودن و در واقع بخش از قبایلی از عرب بودن در شمال شبه جزیره که مثل کاتالیزور مثلا عمل میکردند. عرب ها و ایرانیان از اون طریق همدیگر رو میشناختند. مسیحیت که در این منطقه بوده بخشیش مسیحیت ایرانیه که بهش میگن آیین نستوری، در واقع مثلا کلیسای خاص خودشو داشته و اینا در شبه جزیره خیلی حضور داشتن. و اصلا این آل منذر که عربهای هیره بودن، هیره میدونید نزدیک هم کوفه است، این کوفه یعنی عراق، نجف. اینا مسیحی بودن و بنابراین مسیحیتشون از نوع مسیحیت ایرانی بوده. خب پس بنابراین این فرهنگ در ارتباط بوده و اینها با آیین زرتشت هم آشنا بودن. خب بنابراین در شبه جزیره ناآشنا نبودن مثلا به این قضیه. ایرانیان هم با اون چیزی که در شبه جزیره میگذشت ناآشنا نبودن، با آیین مسیحیت هم ناآشنا نبودن. میدونید که در دوره اواخر ساسانی بخش زیادی از مردم ایران مسیحی بودن. حتی در خود دربار ساسانی همسران برخی از شاهان ساسانی اینا مسیحی شده بودن و حتی یه نظر هست که اگر اسلام نمی آمد شاید تمام سرزمین ایران مسیحی میشد. آقای دکتر، میتونیم بگیم که زمانی که ایرانیان با اسلام روبرو شدن گویی
فرزند خودشون و دست پرورده خودشون رو دیدن، به جای اینکه یک چیز بیگانه باشه از یک جای دیگه داره میاد. من این تعبیر رو به عنوان فرزند نمی کنم. امری بوده که به عنوان دیانتی بوده که مثل یه موج جدید بوده، یه موجی که نه بیگانه با فرهنگ خودشون. ابدا بیگانه نبوده. یعنی اولا ایرانی ها با مسیحیت آشنا بودن، با آیین یهود آشنا بودن، با مانویت آشنا بودن. و شما ببینید در آیین مانی در عین حالی که عناصر ایرانی هست، عناصر عهد عتیق و عهد جدید هست توش. و اصلا اون ساخت چیز مرکزی آیین مانی بر اون شخصیت آسمانی عیسی، البته اینکه این عیسی رو چه تصویری از عیسی داره متفاوت با عیسی مسیحیت، ولی عیسی شکل میده. بنابراین ایرانی ها اساسا در طول تاریخشون در اون دوره و قبلش آشنا بودن با این تحولات دینی. چون خود آیین زرتشتی هم میدونید آیینی نیستش که راکت بوده باشه. این آیین ریشه های خیلی قدیمی داره از دوره آیین مغان و بعد اصلاحاتی که در اون صورت گرفته از سوی زرتشت، و بعد خود آیین زرتشتی هم تحولاتی داره. آیین زرتشتی در دوره هخامنشی و آیین زرتشتی در دوره اردشیر پاپکان و شاپور و بعد انوشیروان و دوره آخر ساسانی یکی نیست. و تحولاتی که در این وجود داشته کاملا ایرانیان آشنا بودن با این تحولات فکری، از جمله با مسیحیت و اسلامی که از سرزمین میمد که در این دیالوگ شکل گرفته بود. شما ببینید وقتی که بگید اسلام به معنی یه دین جدید، ممکن برای شما عجیب باشه که چرا ایرانیان مسلمان شدن، ولی وقتی بدونید که اسلام به تدریج یک دین شده، یعنی به این معنا که ما وقتی امروز میگیم اسلام یه مجموعه بزرگی از چیزی میگم شریعت داریم، فقه داریم، چه در تشیع چه در تسنن رساله های عملیه داریم، کلام داریم، یک دستگاه الهیاتی داریم، قرآن داریم، حدیث داریم، دعا داریم، آیین‌ها و مناسک داریم. ولی در دوره‌ای که ایرانی‌ها با اسلام روبرو میشن، اسلام یه دعوته، یه نوع نگرشه، یه نگرش تازه است. هم با عدالت محوری خیلی پیوند داشته، چیزی که در دوره آخر ساسانی نبوده. ببینید در دوره آخر ساسانی نگرش رو تکمیل می‌فرمایید. گفتید یک نگرشه، یکی عدالت، دیگه چی؟ حالا اینا برمیگردم، ببخشید یادتون باشه اون بحث رو دنبال کنیم. عدالت و یکی هم الهیات ساده. ببینید شما وقتی آیین مانویت رو میخونید با مجموعه از افسانه ها و اسطوره های مختلف آفرینش روبرو میشید برای حل یک مسئله وجود شرور در عالم. بدیها رو شکلی میشه تفسیر کرد. اصلا این مهمترین مسئله همه ادیان بود. روز اولی که دین ایجاد شده این بوده که این شر از کجا آمده. مسیحیت یه جور تفسیر داره، از گناه نخستین میگه و بعد قصد تعمید و نجاتی که مسیح به شما میده. خب آیین یهود از یک قوم برگزیده سخن میگه که او نجات خواهد یافت. آیین مانویت میاد با نگاه ثانوی و گنوسیست محور، یعنی نجات محور، میاد چگونگی نجات شما رو در این دنیا از شر به اینکه بازگشت به خیر نشون میده. تو فلسفه هم همینطوره. شما فلسفه افلاطون که نگاه کنید همینه. مثلا اون مسئله ایده ها، عالم مسل افلاطونی و بعد در تفاسیر نو افلاطونی هم همینه. مسئله اینه که این کسرات، این بدیها، این جهانی که توش همه چیز هست و هم آمیخته است از کجا آمده. اگه اون مبدأ اول، اون واحد که نو افلاطونی رو بهش میگن خیر محضه، این شر از کجا آمده؟ اسلام اومد یه الهیات خیلی ساده ای داشت در حقیقت. بعد از اون همه بحث هایی که شما ببینید در مثلا بیزانس مدت ها، یعنی از قرن 4 که مسیحیت رسمی میشه در دولت روم،
چندین شورای مسیحی در سطح بالا شکل میگیره برای اینکه بگن آقا تکلیف دین چیه و مذهبمون چیه. چون هزار گونه فرقه درست شده بود که آقا نسبت بین مسیح و پدر چیه. خود پدر طبیعتش یکیه، دو تا طبیعت، مشیتشون یکیه، دو تا مشیت. یه عده میگفتن که خیلی زود در اون شورای نیقیه گفتن که آقا شما نیستید، برید بیرون، اصلا مسیحی نیستید. میگفتن آقا مسیح پسر خدا نیست، مسیح مخلوق خداست و ما بی خود او رو خدا فرض کردیم. ولی اونهایی هم که میگفتن خداست که قالب مسیحیت بود و در به اصطلاح اون مرجعیت مسیحیت اینو میگفت، اختلاف پیدا میکردن در اینکه نسبت بین این ناسوت و لاهوت مسیح با خدا چیه. و بحث های بسیار عجیبی، حتی اینکه مثلا مریم مادر خداست، نه چه نسبتی با مسیح داره و با خدا داره. هنوز هم میدونید همین چند روز پیش گفتن واتیکان در مورد اینکه ما در مورد مریم باید چه عقیده‌ای داشته باشیم، هنوز داره بحث میکنه. اسلام یک الهیات خیلی ساده‌ای داشت، گفت قولوا لا اله الا الله تفلحوا، بگید خدایی نیست جز خدای یگانه و شما رستگارید. رستگاری بشر رو به ایمان به یک خدای یکتایی گره زد که در اون خدای یگانه از لحاظ اعتقادی اونها رو وابسته میکرد به یه سنت قدیم یکتاپرستی که در همه آیین‌های مثل یهودیت، مسیحیت، حتی مانویت رو در قطع شدید. چیده‌ای نبود، حتی یعنی بیگانه نبود حتی بر مسیحیت بیزانس. برای ایرانیان هم بیگانه نبود. از اون سو که در حقیقت اینو میگفت، از لحاظ سیاسی هم ایجاد وحدت میکرد. چون شما ببینید وقتی که چرا مسیحیت نستوری جدا شد از مسیحیت ارتدوکس کلیسای روم شرقی؟ به خاطر اینکه مال ایرانی‌ها دیگه. بله، برای اینکه مسیحیت ایرانی و نستوری میگفت برخلاف سایر مسیحی‌های شرقی سریانی، یعنی یعقوبی‌ها و منوفیزیت‌ها، میگفتن که طبیعت مسیح و طبیعت خدا یکی نیست، پدر و پسر طبیعتشون دوگانه است. خب این جداشون میکرد. یعنی یکی از وجوه نزاع بین ایران و بیزانس که در دعوای بین هیره و ملوک لخمی هیره و ملوک غسانی اون طرف که زیر نظر عرب‌هایی بودن که زیر نظر بیزانس بودن، اونا مسیحیتشون متفاوت بود. مسیحیت شرقی از نوع سریانی و سوریایی بود، یعقوبی بودن. اونا معتقدن که خدا، یعنی مسیح خودش خداست، اصلا طبیعت ناسوتیش فانی شده در طبیعت لاهوتی و این موجب اختلاف شده بود. یعنی در دعواهای بین ایران و روم از این اختلاف مذهبی بین دو گرایش مسیحیت استفاده میشد و هر ایرانیان از این مسیحی های این طرف و اونها از مسیحی های اون طرف استفاده میکردن در جنگشون با هم دیگه. در حالی که اسلام اومد گفتش که اسلام اومد یک آیین ساده‌ای با یه اعتقاد با یه خدای یگانه‌ای که همه اینا رو پوشش میداد. یعنی اون زرتشتی هم او رو با اهورامزدای خودش یکی میگرفت و اون کسی هم که مسیحی بود میدونست که در نهایت یگانه پرسته. به همین دلیل بعد عناصر مختلف داشت، عناصر تمدنی داشت. یعنی میتونیم بگیم در آغاز اسلام خیلی ماهیت اینکلوسیو داشت و دقیقاً هم اینجور بود، همین که جهانی بود، اصلا طبیعت جهانی داشت. اولا اینکه اسلام دینی است که برای قوم خاصی نیست، یعنی اسلام دینی است خود دعوتش و از آغاز دیانت جهانیه، خطابش به انسانه. خب و دوم اینکه آیین بسیار ساده‌ای داره از لحاظ اعتقادی، یگانگی خداست. و سوم عوامل تمدنی توش هست. یعنی تو خود قرآنی که کسی میخون میدید توش هم از آدم و حوا و ابراهیم و به اصطلاح نوح صحبت گفت شده، هم از موسی و عیسی و هم از یه انبیایی که در سنت فقط عربی ازشون یاد شده بود،
مثل هود و صالح مثلا. و بعد اه، در حقیقت در عین حال در خود قرآن شما ببینید در خود قرآن بهترین تعابیر نسبت به اهل کتاب هست. حتی میگه که اگه شما ایمان داشته باشید نجات دارید. نمیگه شما اگه مسلمون بشید اهل نجاتید. میگه اگه شما ایمان به خدا و عمل صالح بکنید اهل نجاتید. اه، قرآن بزرگترین ناقد مرجعیت های کلیسایی به یه تعبیر، یعنی به این معنا که اصلا با اون مرجعیت مطلق یه آدم به عنوان مرجعیت دینی مخالفه. به همین دلیل نقد میکنه، میگه اون اخبار یا اون به اصطلاح کشیش هایی که یا اون مرجعیت های مذهبی که برای خودشون یک به اصطلاح مرجعیت دینی قائل بودن و به عنوان اینکه یک کتابی حمل میکنن و اونا هستن که فقط دین رو میفهمن، با این مخالفه. خب به همین دلیل ما در اسلام میدونید کلیسا نداریم. در اسلام یکی از دلایل سادگی این دین اینه که کلیسا توش نیست. یعنی هیچ مرجعیتی نمیتونه بگه که آقا این عقیده خارج از دینه، هیچ کس. در حالی که در مسیحیت حتی همین امروز هم پاپ در کلیسا یعنی در اسلام اتوریتی نداریم؟ ما در اسلام مرجعیت مذهبی به معنای مرجعیتی که میتونه تعیین ایمان و کفر کنه نداریم. فقط پیغمبره و در تفکر شیعی 12 امام، همین. That's it. ما اون چی که داریم همینه. به همین دلیل در مثلا در شما در همینک هم حتی در آیین مسیح توی آیین کاتولیک میبینید مثلا شورای کاتولیک به اصطلاح واتیکان II تکلیف خیلی چیزا رو روشن کرد باز. یعنی باید کلیسا بیاد تکلیف خیلی از مسائل رو روشن کنه، در حالی که در اسلام مسجد جای کلیسا نیست. مسجد جایی است که اشخاص میرن نماز میخونن، میتونن اونجا نرن نماز بخونن، تو خونه نماز بخونن. آقای دکتر، در طول تاریخ این که شما فرمودید خب در آغاز اسلام بود و یک دعوت بود و خیلی ساده بود، آیا در طول تاریخ همون پیچیدگی های کلامی و فلسفی و تبدیل به یک نهاد خیلی پیچیده و در واقع بزرگی بشه توی جوامع به خصوص جامعه ایران، آیا چنین مسیری رو طی نکرد؟ چه سوال خوبی. ببینید ما در اسلام کلیسا نداریم ولی ما علما داریم. ما در دانشگاه چی داریم؟ در دانشگاه ما مرجعیت ها و اتوریته های علمی داریم، ولی اینا هیچ کس اینها رو تلقی نمیکنه که اینا کلیسان، چرچ نیستن. خب به همین دلیل ما اسم این نهاد رو حتی اگر به شکل نهادینه هم میشد که ضرورت سیاسی و اجتماعی بود و تاریخی، علما گذاشتن. یعنی اینا علما بودن، یعنی کسانی بودن که باید درس علم دین رو میآموختن. عالم به دین بودن. خب یعنی چی؟ اولا در اسلام برخلاف اون چی که در آیین مزدی اسنا بود و در به خصوص در دوره ساسانی تفسیری که موبدان زرتشتی کرده بودن به خصوص از دوره کرتی به بعد این بود که این طبقات اجتماعی قابل تغییر نیست، به خصوص برای دو طبقه. شاهان که شاهان بودن، حتما باید از به اصطلاح تخمه اردشیر پاپکان بوده باشن، اما طبقه دیوان سالار و کاتب یعنی وزرا، اینا طبقه‌ای بودن که طبقه خاص خودشون داشتن. اون داستان معروفی هست که برای اینکه به اصطلاح کسی میخواست درس بخونه نمیتونست در دوره ساسانی، این مربوط میشه نه به درس خوندن به معنای یادگیری خط و یادگیری کتاب هم کسی بخونه، بلکه به معنای اینی که شما برید و وارد طبقه کاتبان بشید و به اصطلاح به تعبیر امروز برید وارد دانشگاه کاتبان بشید. مثلا شما امروز در غرب هم هست، تو فرانسه یه دانشگاهی هست که هر کی میخواد مدیر دولتی بشه بره اونجا درس بخونه. حالا البته آزاده برای همه، ولی خب معمولا هم خیلی ساده نیست رفتن داخلش.
حالا شما فکر کنید در یه دوره‌ای بوده که این محدودیت طبقاتی وجود داشته. برای روحانیون هم همین بوده. اسلام که اومد گفت آقا تو از موالی هستی، یعنی از ایرانیان یا غیر عرب هایی هستی که الان تحت حمایت دولت اسلامی قرار گرفتی، یا از عرب هستی، از قریش هستی یا از بیرون قریش هستی، از بادیه اومدی، آیا از به اصطلاح حتی کسانی که در جنگ ها به اسارت گرفته می شدن که به اصطلاح یه تعبیر ازشون این بود که جزء موالی می شدن، گو برو درس بخون. اگه درس دین بخونی هیچ مشکلی نیست. ببینید اگه جایی هم مشکل بود این بود که باید تو عربی را یاد بگیری. مثلا اگر میگفتن که حدیث پیغمبر دست موالی افتاده، مثلا چرا افتاده؟ گفتن نکنه که این لحن، یعنی عربی ندانیشون، تأثیر روی به اصطلاح انتقال متن حدیث داشته باشه، بنابراین باید شما عربی رو اول خوب بیاموزید. به همین دلیل موالی رفتن عربی یاد گرفتن. میدونید که اولین کتاب نحو یعنی گرامر زبان عرب سیبویه نوشته که ایرانیه. خب و دست کم عرب نیست و بنابراین ایرانیان مساهمت کردن هم در زبان عربی برای اینکه بتونن قرآن رو بفهمن و کسی بهشون نمیگفت که شما حق ندارید زبان قرآن رو بفهمید. یا به همین دلیل به همون قرن اول از حدود سالهای 70-80 قمری ایرانیانی که مسلمان شده بودن اینا کم کم حدیث یاد گرفتن، قرآن یاد گرفتن، بعد استاد علم قرائت شدن، استاد حدیث شدن. بعد ابو حنیفه مال چند سال بعد از پیغمبر فکر میکنید؟ یه چیز حدود 80-90 سال بعد از پیغمبر. خب ابو حنیفه ایرانیه. خب و در قرن دوم عمده ایرانیان بودن که البته عرب ها هم بودن، غیر عرب ها و غیر ایرانیان بودن، اما ایرانی ها به خیلی زود اومدن این زبان یاد گرفتن، قرآن یاد گرفتن، حدیث یاد گرفتن، خودشون شدن جزء اون مراجع علمی. بنابراین این طبقه ای نبود که بگه آقا شما رو حق نداری داخل شی، یا این یک چرچیه که باید یه شورایی بیاد تکلیف بکنه که ایمان چیه کفر چیه. به همین دلیل ابو حنیفه یه ایرانی بود، توی کوفه نشسته بود سال 130 بر علیه اموی‌ها حرف میزد که در همون عراق حکومت داشتن. و کسی هم بهش نمیگفت چرا، یعنی به این معنا نمیگفت چرا که اصلا جزء مراجع مذهبی کوفه بود. اصلا فقه حنفی چیه؟ فقه کوفه است و فقهی است که این ایرانی هایی که در کوفه بودن این فقه رو ایجاد کردن. خب و فقه حنفی بیشتر مال سنیاست دیگه، درسته؟ بله یعنی ابو حنیفه میدونید الان تقریبا شاید بشود گفت 60-70% مسلمان ها در دنیا، 60% مسلمان ها در دنیا حنفی هستند. و خب پس بنابراین این یه طبقه اهل علم درست شد که طبقه گشوده‌ای بود، یعنی هر کسی میتونست وارد شه، مرجعیت مطلق نمیداد، بنابراین تفسیرها مختلف بود. درسته، شما درست میفرمایید، ما در طول تاریخ اسلام به تدریج این الهیات و فقه برجسته شد، بزرگ شد، ریشه پیدا کرد، اما همچنان اون ویژگی سادگی توش موند و اون این که فرق بین ایمان و کفر رو فقط خدا تعیین میکنه، اونم تو قیامت. شما اگر که تفسیر متفاوت از قرآن داری، اون فقط یه تفسیره در مقابل تفسیر و تفاسیر دیگه، و اینم فقط مخصوص عرب نیست، غیر عرب هم میتونه وارد شه، میتونه به عنوان مرجعیت مذهبی قرار بگیره. این خیلی مهم بود. ببینید چطور مثلا ما در دنیای کنونی گاهی یه موجی میاد و این موج همه رو میگیره، برای اینکه یک نیازی رو داره مطرح میکنه، حالا راست یا دروغ، این نیازی داره پاسخ میده، داره یه نیازی پاسخ میده. اسلام پاسخ به این وضعیت بود. یعنی در دنیای باستان متأخر
شما وقتی که ادبیات سریانی اون دوره، ادبیات پهلوی اون دوره، ادبیات حتی یعنی گروه های مختلف مسیحی در اونجا، حتی ادبیات برخی از یهودیان اون دوره رو ببینید، همه دنبال در منتظر یک واقعه جهانی بودن. بازگشت مسیح یا هر شکل دیگه ای، اولا خودشون رو در آخر زمان میپنداشت. قطع شدید. سالها 20 سال جنگ بین ایران و روم بود. در دوره خسرو پرویز خیلی این میدونید که خب ایرانی ها تا دمشق رفتن و تا مدیترانه و بعد صلیب مقدس رو برداشتن اوردن داخل ایران. جنگ ها خیلی شدید بود و این جنگ ها در سطح فقط سیاسی نبود، عرض کردم جنگ مذهبی هم بود به یه معنا، بین مسیحیت نستوری یعقوبی، مسیحیت کلیسای بیزانس. از اون سو ما شبه جزیره رو از یاد نبریم. شما قبل از اسلام، خیلی کم قبل از اسلام، ما ابرهه رو داریم و اون اتفاقاتی که در یمن افتاد و در حکومت همیری اونجا اتفاق افتاد، حضور ایرانیان در اونجا، بعد اون چالشی که بین مسیحیت و یهودیت در اونجا بود، همه اینا رو در نظر بگیریم و شبه جزیره‌ای که در این چهارراه قرار داشت، ارتباط با ایران و روم داشت، بیزانس داشت و قرائت‌های تازه‌ای که از مسیحیت داشت شکل می‌گرفت که یه قرائتش هم قرائت اسلام بود. یعنی آدمی که در بیزانس نشسته بود، یعنی در دمشق بود، اولا ما فکر میکنیم که مثلا مسلمان ها رفتن نصف بیزانس رو گرفتن. ببینید این سرزمین پیوسته بود، یعنی سوریه بخشی از سرزمین شبه جزیره بود. اعراب قرنها بود که رفته بودند در تمام این سرزمین، در بادیه های شام و در سرزمین سوریه بودن، اونچه که امروز به اردن و سوریه و لبنان و فلسطین و اینها شناخته میشه. و همون عرب ها شاخه های دیگه شون که پایین تر بودن مسلمان شده بودن، طبیعی بود که اون شاخه های بالاتر هم مسلمان بشن. در ایران هم همینطور بود. ببینید ایران که ما میگیم ایران در اون دوره اصلا فتوحات شکل گرفت. اولش این بود که خسرو پرویز این حکومت هیره رو به اصطلاح پایان داد، تعطیلش کرد، اشتباه بزرگی بود کرد. و بعد در تمام این منطقه‌ای که هیره گفته میشد که نزدیک مدائن بود، یعنی به هر حال فاصله‌ای بین حکومت هیره که دست نشانده هاشون بودن، یعنی این حائلی بود که بین این دو مثلا بین بادیه عرب و سرزمین ایران بود، این حکومت هیره بود. این تو نجف و کوفه شما در نظر بگیر، فاصلش با بغدادی که تیسفونه و تیسفونی که از شهرهای مدائنه. خب اونجا که دیگه پایتخت ساسانیان بود، یعنی پایتخت در واقع زمستانیشون بود. خب و این از دوره اشکانیا بود، یعنی اینجا یه چیز گذرا نبود. و اعرابی که در این منطقه زندگی میکردن تا هیره و بالای هیره، از اون طرف هم که سمت غسانی بود همینطور. بنابراین این سرزمین بین النهرین مدتها بود که اعراب توش ساکن بودن. بنابراین وقتی که اونها دنباله هاشون در عمق شبه جزیره مسلمان شدن، طبیعی است که اونها مسلمان بشن. خب این سرزمین بخشیش از لحاظ سیاسی، اون قسمتی که تحت سلطه ساسانیان بود، از لحاظ سیاسی تحت سلطه بود، ولی مردم اون منطقه چند گروه بودن. گروهیشون اعراب بودن که مسیحی شده بودن. پس این و مسیحیت نستوری هم میدونید خیلی به اسلام نزدیکه، یعنی اون طبیعت مسیح رو جدا میدونه. بنابراین وقتی قرآن میگفتش که مسیح کلمه خداست
اما پسر خدا نیست. قل هو الله احد الله الصمد لم یلد ولم یولد. خب این ولم یکن له کفوا احد، اصلا این یه بخشیش مربوط به مسیحیت دیگه. اینا میفهمیدن اینو، چون مسیحیت نصوری نزدیک بود. خب اینا بخشیشون بودن که اعراب بودن که عمدتا مسیحی شده بودن. یه مقدارشون هم البته اعرابی بودن که شاید هنوز توی شرک قدیم بودن. من این نکته رو آید تکمیل کنم، اجازه بدید. این نکته رو فقط خیلی خواهش کوتاه. بله. بقیه بله. کسانی که اونجا بودن یه بخششون ایرانی بودن که زرتشتی بودن. مقدار زیادی ما آدم داشتیم در اونجا در همون زمانی که ظهور اسلام هست در منطقه بین النهرین و عراق، که همین در کوفه و اینا ساکن بودن. اینا به مذاهب قدیم نبطی و سریانی و آرامی پیوسته بودن، یعنی مکاتب مختلفی که به نحوی تحت گنوسیزم به اصطلاح مسیحی یا غیر مسیحی بودن. همون محیطی که گفتم مانی توش ظهور کرد و بنابراین یک محیط چند فرهنگی بود. خب ساسانیان هم خب تو تیسفون بودن و یه حائلی هم مثل دولت هیره داشتن. اسلام که ظهور کرد اول در میان قبایل عرب بود. تو این قبایل عرب فقط تو شبه جزیره که نبودن، تو مکه و مدینه که فقط نبودن، تو حجاز که نبودن. اینا گسترده شده بودن و در پیوند بودن. بنابراین درسته که ما فتوحات داشتیم، ولی من بین اسلام آوردن ایرانیان و جریان فتوحات کاملا فاصله میذارم. این دو تا مسئله کاملا مستقل از هم هست و هیچ ارتباطی به هم نداره. یکی ممکنه زمینه رو فراهم کنه که اون دیگری صورت بگیره، ولی منطق حاکم بر فتوحات منطق خلافت بود، یعنی خلافت راشدین و بعد در دمشق که خلافت اموی بود. آیا همزمان بودن یا یکی زودتر صورت گرفت؟ فتوحات قبل از اسلام آوردن ایرانیان بود. میدونید که پروسه مسلمان شدن ایرانیان که هیچ ربطی به دستگاه خلافت نداشت. شما میدونید بنی امیه حتی خیلی اوقات در جاهای مختلف خراسان از اینکه مردم مسلمان بشن ناراحت میشدن، یعنی کاری میکنن که مردم مسلمان نشن. چرا؟ چون میزان مالیاتی که باید میگرفتن در بعضی از قراردادهای صلح جوری بود که به نفعشون نبود مردم مسلمان شن. بنابراین داستان اسلام ایرانیان ربطی به بحث فتوحات و دستگاه خلافت نداره. من اسلام رو دو چیز میدونم، اینو مکرر توی صحبت هم کردم، گفتم دستگاه خلافت بر اساس منطق فتوحات شکل گرفت، ولی اسلام به عنوان یک نهاد، به اصطلاح به عنوان مدنی، یعنی اسلام مدنی، نه اسلام سیاسی، نه اسلام حاکمیت خلیفه، اسلام مدنی یا اسلام به مثابه یک نهاد مدنی، این رشد بسیار طبیعی عهد باستان متأخر، یعنی گسترش یک دیانتی است که از درون خود همون مکانیزم داخلی این ادیان و مذاهب در باستان متأخر شکل میگیره و گسترشش به صورت بسیار طبیعی است، هم به سوی بیزانس و هم به این سو تا سمت به حدود چین. و این در حتی در قرنهای بعدی هم باز همینطور. شما میدونید اسلام در شبه قاره و به خصوص در مالزی و اندونزی با تاجرای ایرانی رفته، یعنی در مالزی و اندونزی اسلام اصلا از طریق تاجران یا اون تجارتی که بین دریای سرخ و یمن بوده با مثلا با اقیانوس هند و با سرزمین آسیای دور، از این طریق رفته. بنابراین پیشرفتی به مسئله فتوحات نداره. ما دو تا جریان مختلف داریم، البته رو هم تاثیر میذاشتن طبیعتاً. آقای دکتر، آیا ایرانیان در گسترش تمدن و فرهنگ اسلامی در قیاس با ملل دیگه نقش خاص یا پررنگتری داشتن یا نه؟ میتونیم بگیم همونجور که اسلام گسترش پیدا کرده طبیعتاً در ایران هم تمدنش بالنده شده و رشد کرده، یا ایرانی‌ها اثر خاصی داشتن روش؟ حتما همینطوری که اثر خاص داشتن. اون هم به دلیل اینکه
مثلا یک اراده معطوف به قدرتی پشت ماجرا بوده که مثلا ایرانیان نقش بیشتری داشته باشن. تحولاتی صورت گرفت. اولا ایرانیان اه، با مسئله سنت های شفاهی آشنا بودن. خودشون اوستا رو اه، بر اساس سنت شفاهی نقل میکردن. یعنی حداقل در افسانه های ایرانی هست که بعد از اینکه اسکندر از بین برد اوستا رو، بعدا از طریق سنت شفاهی اینا نقل شد و بعد مکتوب شد. بنابراین با سنت های شفاهی آشنا بودن، با سنت های مکتوب هم آشنا بودن. اه، و سنت به خصوص دیوان سالاران ایرانی خیلی نقش داشتن. شما بدونید خود حسن بصری که یکی از بزرگترین مراجع مذهبی قرن اول و در گذار قرن اول و قرن دومه، این در محیط ایرانی بزرگ شده و تو همین محیط دیوان سالاری بزرگ شده. ابن مقفع همینطور و بسیاری دیگه. بنابراین در این فرهنگ آشنایی با سنت مکتوب وجود داشته، با خود مقوله کتاب وجود داشته، یعنی قرآن به مثابه کتاب. خب اینا کمک میکرد بر این که ایرانیان نقش بیشتری داشته باشن. یعنی یک سنت آماده اونجا بوده که بتونه از اون سنت استفاده بکنه. این در مسائل سیاسی هم همینطور بود. میدونید که حتی بنی امیه تا مدت‌ها ناچار بودن از نظام دیوان سالاری ایرانی استفاده کنن. یعنی تا زمان عبدالملک که بعد او دستور داد که دیوان رو ترجمه کنن. ما وقتی میگن دیوان رو ترجمه کرد، مثلا فکر میکنیم مثلا یه نوشته رو مثلا در 2 صفحه بوده ترجمه کرده، یا سکه رو به مثلا سکه از به عربی منتقل کرد. این دیوان یک نظام دانشگاهی بوده. یعنی کسایی که در دیوان سالاری بودن، حتی تا عصر عباسی اینا ادامه داره و حتی تا دوره قاجار شما اینو میبینید، اینا باید مجموعی از علوم رو میدونستن. باید ریاضیات میدونستن، باید نجوم میدونستن، هیئت باید نجوم میدونستن، باید آشنا با ملل و نحل میبودن، آشنا با جغرافیا باید میبودن، ادب باید آشنا میبودن، یعنی زبان و فرهنگ های مختلف. چون اینا با مالیات سر و کار داشتن. برای مالیات باید زمین رو مساحت میکردن، برای اون باید ریاضی و هندسه میدونستن. به تدریج باید میدونستن که فرهنگ این اقوامی که هستن چگونه است. بنابراین باید با ادیان و مذاهبشون آشنا بودن. یک کتابی هست به نام مفاتیح العلوم در قرن 4 نوشته شده، یعنی کلیدهای دانش. این کتاب رو یه دیوان سالار، یه کاتب نوشته. یه دفترچه راهنمایی حدود 150 صفحه است. برای کسی که میخواد بیاد تو این دستگاه دیوان سالاری باید اینو یاد بگیره. خب که باید تو این حتی باید این مقدار فقه بدونی، یه مقدار باید کلام بدونی، یه مقدار باید جغرافیا بدونی. این به زبان فارسی بود. یعنی به زبان حالا البته وقتی میگیم فارسی در نقاطی فارسی منظور فارسی دریه و در یه جاهای واقعا پهلوی به معنای فارسی میان است و این با ترجمه میشد به عربی طول کشید و ایرانیان تونستن جای پای خودشون رو محکم کنن و همون هم مثلا ترجمه کردن، چون کس دیگه نبود که ترجمه کنه. همونا عربی یاد گرفته بودن، زبان قدیم رو هم میدونستن. بنابراین ایرانیان یه سنتی داشتن و به دلیل اون سنت طبیعتا تونستن تاثیرگذاری بیشتر بکنن. خود فرهنگ اسلامی کمک کرد به این مسئله. عرض کردم مانعی نبود بر اینکه یه ایرانی مولا و مولازاده‌ای بیاد حدیث یاد بگیره، قرآن یاد بگیره. و خب همه اینا رو اگه شما توجه بکنید ببینید که زمینه فراهم کرد که تأثیر زیادتری بذارن. و خب البته ظهور عباسیان در خراسان خودش نقش داشت در اینکه ایرانی‌ها تأثیر بیشتری بذارن. شما می‌دونید مأمون که خلیفه است که در دوره او عمدتاً کتاب‌های یونانی ترجمه شد. اولا اجازه بدید من یک کمی در این نهضت ترجمه بگم، چون خیلی اون چیزی که شما میگید نزدیکه. نهضت ترجمه رو کیا شروع کردن؟ ایرانیان. شما ببینید در قرن 19 ایران پیش از مشروطه، در عصر ناصری، مقدمات مشروطه رو کی درست کرد؟ اونایی بودن که
در وزارت انطباعات عهد ناصری اومدن کتاب‌های علم و فلسفه و علوم رو از زبان‌های اروپایی به خصوص فرانسه ترجمه کردن به فارسی، مثل مرحوم فروغی و پدرش و عده دیگه‌ای که توی نویسندگان نامی دانشوران ناصری و اینها بودن. اینا بودن که ترجمه کردن. در دوره اسلامی خیلی زود خراسان خیلی نقش مهمی پیدا کرد، چون اساساً اولا خراسان در قرن اول، من یه نکته به شما بگم، وقتی میگیم خراسان فکر نکنیم با مردم فارسی زبان خراسان داریم حرف، یعنی سخنمون سر اوناست. در قرن اول قبایل که در فتوحات شرکت داشتن اومدن خراسان ساکن شدن، چون خراسان خیلی شبیه از لحاظ بافت جغرافی شبیه سرزمین شبه جزیره عرب بود، از لحاظ آب و هوای خشکش، بادیه‌ای که داره و کلیت شرایطش جوری بود که به زیست بوم عرب‌ها نزدیک بود و عرب‌ها از قدیم خراسان رو دوست داشتن، چون در مسیر جاده ابریشم بود و به دلیل اینکه نزدیک به چین بود و اون تصویری که از چین و تجارت با چین داشتن، خراسان خیلی مهم بود. بنابراین بعد از فتوحات خیلی زود اومدن در خراسان ساکن شدن و خراسان شد عمدتاً یه به اصطلاح بخشی از استانی بود که یا از کوفه اداره میشد یا از بصره، یعنی مستقیما از مدینه یا بعداً دمشق اداره نمیشد. در خراسان هم اومدن بسته به یعنی صلحنامه هایی که داشتن با جاهای مختلف خراسان، گاهی داخل شهر را مستقر شدن، گاهی شهر اصلا ساختن، گاهی هم بیرون شهر را ساکن بودن. خب و در ارتباط با ایرانیان بودن و به تدریج هم البته ازدواج کردن و بعد به اصطلاح خیلی هاشون دیگه ایرانی شدن. ولی همچنان تا قرنها بعد ما به اصطلاح شهرک هایی داشتیم یا شهرهایی داشتیم که صرفا عرب بود، یعنی فرهنگ عربی رو حفظ کردن، حتی اسماشون رو همچنان حفظ میکردن. در خود نیشابور اینطوریه، شما اگه تو رجال قرن 4 و 5 نگاه کنید خیلی از اینا اسمشون هست ولی اینا عربن، یعنی در واقع عرب‌هایی هستن که به فارسی حرف میزدن، حتما تو خونه به فارسی حرف میزدن اما خودشون رو از خاندان‌های عرب میدونستن، یا خیلی هاشون هم هستن که حتی در خانه به عربی همچنان تو قرن 4 حرف میزدن. یعنی نقش فردوسی و شاهنامه رو که میخوایم بگیریم ولی اینا توجه داشته باشیم که تو چه محیطی شاهنامه نوشته شد، محیط عرب زده ای بوده. خب در قرن اول خراسان عرض کردم خیلی مهم بود و عرب‌ها اونجا ساکن شدن و چون خراسان خیلی مهم بود بعد به خاطر به خصوص انقلاب عباسی که در خود محیط خراسان در بین همین عرب‌ها شکل گرفت، البته ابو مسلم خراسانی نقش محوری داشت، منتها ابو مسلم در خدمت این پروژه‌ای بود که عباسی‌ها در دعوت خودشون و در منازعات و در رقابت‌های بین قبایل مختلف عرب خراسان ایجاد کرده بودند. ولی بعداً عباسی‌ها می‌دونستن که بخشی از حامیانشون تو خراسانن و این خراسانی‌ها به تدریج ایرانی شده بودن. خب البته اوناییشون که در خراسان بودن به تدریجشون ایرانی می‌شدن و اونایی که توی بغداد بودن در تحت تاثیر ایرانیان نبودن. خب البته پایگاه داشتن، یعنی خراسانی‌های عرب‌های خراسان تو بغداد هم پایگاه داشتن اما غالب با اونها نبود، یعنی غلبه نداشتن. دعوایی که بین مأمون و امین اتفاق افتاد اتفاقا همین بود، یعنی دعوای بین جناح عربی قبایل بغدادی متمایل به عباسی‌ها با قبایل عرب یا ایرانی شده یا ایرانیانی که در خراسان بودن. خب مأمون مادرش ایرانی بود و توی محیط خراسان بزرگ شده بود و بعداً ادعای خلافت در خراسان انجام داد. خراسان کجا بود؟ خراسان جایی بود که یکی از پایگاه‌های فرهنگ یونانی زده و هلنی از زمان اسکندر، حتی فلسفه یونانی رو در بخش‌های از خراسان حتی از قبل از اسلام می‌خوندن، در مرو و جای دیگه. مأمون توی همچین فضایی
به اصطلاح نهضت ترجمه رو شروع میکنه. خب و از معمول. در مرو. خب در بغداد از قبل شروع شده بود. در بغداد کیا شروع کرده بودن؟ باز هم کسانی که با دولت عباسی کار میکردن، عمدتا ایرانیان بودن. خاندان نوبخت یکیشون بود. خب و اینا بعدن برمکی اینا حمایت کردن از ترجمه هم که میشد مقدار اندکیش از پهلوی ترجمه میشد، عمدتا از یونانی بود به سریانی. یعنی ترجمه که میکردن آثار ارسطو رو اول از یونانی به سریانی اول ترجمه میکردن. چرا؟ چون این ایرانیان مسیحی که گفتم نستوری بودن، اینا عمدتاً چون با فلسفه یونان آشنا بودن و زبان یونان میدونستن، زبان سریاک هم میدونستن، اینا ترجمه میکردن، بعد از اون به عربی ترجمه میکردن. این اتفاق در خراسان هم شروع شد، به خصوص مأمون که تو این فضا اصلا بزرگ شد. خب مأمون بله بفرمایید. مأمون در این حال یه چیزی هم میدونست و اون میدونست که شاهنشاه، یعنی خسرو انوشیروان، که مأمون خودشو شاهنشاه زمان خودش میدونست، میدونست که او حامی این دیالوگ بین مذاهب و دیالوگ بین به اصطلاح تمدن‌ها و ترجمه فلسفه یونانی است. حتی در خواب ارسطو میدید، یعنی میگفتن خواب ارسطو میدیده. خب این آدم پشت نهضت ترجمه بود و وقتی هم که بغداد اومد همین کار کرد. با استفاده از همون نیروهایی که در خراسان بودن و ایرانیانی که در خراسان حضور داشتن و یا بعدن در بغداد بودن، خاندانهایی مثل همین خاندان نوبخت عرض کردم، برمکی‌ها و خیلی خاندانهای دیگه. این خاندانها از جمله از پهلوی ترجمه میکردن و وقتی که این نهضت ترجمه شکل میگیره، در واقع ما با یک پدیده جدید روبرو هستیم که اسلام نه تنها اون عواملی که به طور طبیعی گفتم توی منطقه بوده درش دخیل میشه، بلکه یه علوم بیگانه‌ای که بهش میگفتن که علوم اوائل، اصطلاحاً یه اصطلاح براش درست کردن، گفتن اینا علوم بیگانه است یا علوم اوائله، یعنی علومی است که مال یونانی‌های قدیمه. این رو وارد کردن و این جریانی که این رو وارد کرد به خصوص دوره مأمون ایرانیان بودن و به همین دلیل ما میبینیم که یه تأثیر عمیقی فرهنگ یونانی از طریق همین خاندانهای ایرانی یا کسانی که با مسیحیت سریانی ایرانی مرتبط بودن ایجاد کردن و اینا خب عرض کردم از قبلتر شروع شده بود، ولی در قرن دوم حضور ایرانیان به خصوص از طریق مأمون عباسی این تأثیر رو گذاشت. یعنی ما با نوعی از سال 132 که عباسیان به قدرت رسیدن شروع میشه، ولی از حدود آخرای قرن دوم ما با یه دوره ایرانی سر و کار داریم تو بغداد در حقیقت. البته بعد مخالفت هم با شد، یعنی وقتی متوکل مثلا اومد مقابله کرد، یعنی اینطور نبود که همیشه ساده باشه، یک نوع فراز و نشیبی داشته. ولی در این حال تصوفش کجا بسته شد تو این عرصه تاریخی؟ چه چیزی؟ تصوف کجا؟ بله. خب ببینید، تصوف بهتره از اینجا شروع کنیم که اینایی که ترجمه کردن کتاب‌های یونانی رو و علوم تازه رو آوردن و گفتم که عرض کردم که این فرهنگ تو ایرانیان بود، چون کیا ترجمه میخواستن بکنن؟ همین کسانی که به سنت دیوان سالاری ایرانی وابسته بودن، ابن مقفع مثلا یا نوبختی ها یا خیلی دیگه. این راز موفقیتشون در این بود که این رو در درون فرهنگ ایرانی دنبال کردن. یعنی به این معنا که ما اینجور نبود که یه آدمی داشته باشیم که کاملا مثلا وابسته به این فرهنگ دیوان سالاریه ولی مثلا با قرآن و دین و اسلام بیگانه کامل باشه. اینجور نبود.
از روز نخست این دوتا با هم اومده بالا. عرض کردم حسن بصری نمونه است. ابن مقفم همینطوره. درسته که بعدها گفتن که او زندیق بوده، گرایش‌های مانوی داشته فلان، ولی ابن مقفم اولا زبانش زبان عربی بود، با لانگژ دینی حرف میزد و بعد حتی در اون رساله صحابهش توصیه‌هایی که به منصور خلیفه عباسی میکنه، این توصیه‌هایی که به در واقع به دستگاه عباسی بهتر بگم میکنه، اونجا باز از واژگان دینی استفاده میکنه، یعنی بیگانه نیست با این مسئله. بعدش هم همینطوره. بنابراین شما مثلا میبینید بلازوری یکی از بزرگترین مورخین اسلام، انساب الاشراف، همین آدم مترجم آثار پهلوی هم هست. بلازوری شاگرد محمد ابن سعده که باز او از بزرگترین مورخین اسلامه، محدث خیلی برجسته‌ایه و شاگرد واقدیه و میبینید که مترجم پهلوی هم هست بلازوری. بنابراین اینو به هم پیوسته بوده، جدا نبودن از هم. و تصوف تو این فضا کجا رشد خب کرد؟ تو این فضا به تدریج البته دسته‌بندی‌ها ایجاد میشه. یه عده‌ای در بغداد با اون شیوه معمون خیلی همراه نبودن. عمدتاً اونها اصحاب حدیث بودن، اونهایی که احمد ابن حنبل شاخصشون. خب معمون یک از کارهایی که کرد این بود که یعنی این که رفت سراغ نهضت ترجمه، یک دلیل اصلیش هم این بود و بعد کارهای دیگه هم کرد که باز تو همین چارچوب بود. به تدریج دید در قرن دوم یه عده‌ای از این علما بر خودشون مرجعیت میخوان، یعنی میگن اسلام درسته که ایمان و کفر دست ما نیست، ولی حداقل ما میتونیم بگیم چه چیزی سنت چه چیزی بدعته. چون میدونید وقتی شما میگید سنت و بدعت نمیگید این طرف مؤمنه یا کافره، ولی تلویحاً به این معنا که تأثیرات اجتماعی داره. چون کسی که اهل سنت باشه یعنی که همه چیزش خوبه، اگه نباشه اهل بدعته. به تعبیر مثلا میگفتن رافضیه، یکیش این بود دیگه. مأمون با این از این جهت مخالف بود که مرجعیت خودش رو زیر سوال میبرد. یعنی بهشون گفتن که ما احمد بن حنبل میگفتن که لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق، میگفتن ما از تو طاعت میکنیم ولی تا جایی که معصیت خالق نباشه. بنابراین مأمون برای اینکه اینو بشکنه اومد چند تا پروژه داشت. یک پروژه مهنه بود که گفت باید شما همتون اون عقیده‌ای رو بگید که من معتقدم، که خالص شکست خورد بعد از 20 سال، ولی این کارو کرد. یکم نهضت ترجمه بود، به این معنا که در برابر علمای حدیث علمای علم یونان درست کرد، متکلمین، فلاسفه، کسانی که اصلا به اهل حدیث میگفتن آقا شما جز 4 تا حدیث حفظ کردن چیزی بلد نیستید. خب اونا بیکار ننشستن. در مقابل اینا احمد ابن حنبل و اینا شروع کردن مقابله با دستگاه خلافت و از اون یک زهد درست شد، یعنی زهد در مقابل دستگاه خلافت. چون تو اون دوره میبینید کتابایی که در زهد هست زیاد نوشته میشه، ادبیات زهد. این زهد ریشه وقتی پیدا کرد شد تصوف. چون اینها اصحاب حدیث بعدن در خراسان تو قرن 4 تبدیل شدن به کسانی که از یک گرایشی از اصحاب حدیث که مال ابوالحسن اشعری بود دفاع کردند و اشاعره در خراسان اینا سنی هایی بودن که اصحاب حدیثی بودن که متمایل شدن به مکتب فکری ابوالحسن اشعری، که ابوالحسن اشعری خودش ایرانی نبود، مال بصره بود، اما نخستین پیروانش و مکتبش ایرانی بودن. یعنی ابن فورک و باقلانی ایرانی نبود، توی مدتی در ایران زندگی میکرد. ابن فورک و ابو اسحاق اصفهانی و خیلی دیگه در خراسان بودن. اینا در حقیقت اون زهدی که در بغداد شکل گرفت، البته تأثیرات دیگه هم داشت، حتی از تشیع هم یه مقدار تأثیر گرفته بود از طریق حلاج و اینا، در خراسان تبدیلش کردن به یه مکتبی که تازه وقتی به خراسان رسید اسمش شد تصوف. یعنی تصوف در بغداد نبود اون وقت، تصوف در خراسان بود و اونایی که شاخص بودن همین اشعری های سنیانی بودن که به اصطلاح ریشه در اصحاب حدیث داشتن و بعد در خراسان به خصوص مثل قشیری و سلمی و اینها
و در خراسان، چون خراسان اون پیشینه‌ای که در اندیشه داشت، از جمله تأثیرات مانوی و بودایی، این در واقع مکتب تصوف رو به تدریج شکل داد. یعنی اگر تصوف مثلا در بغداد ادامه پیدا میکرد با همون زهد بغدادیش، هیچ وقت تصوفی که ما امروز داریم نداشتیم، به دلیل اینکه از بغداد منتقل شد به خراسان و در خراسان تحت تاثیر شاگردان اشعری، از طریق بله، شاگردان اشعری، بله، در خراسان عناصر مانوی و بودایی زیاد بود و اینا وارد اون زهد خشک اصحاب حدیث شد. بهش تعبیر زهد عبوس میکنن گاهی تو ادبیات ما. ولی این در واقع تبدیل شد به یه تصوفی و این تصوف و حتی زهد قبلی در تقابل با دستگاه خلافت اول شکل گرفت. یعنی این زهد در برابر خلیفه بود. چون احمد بن حنبل رو به اصطلاح میدونید به دستور مأمون به اصطلاح گفتن که باید رو تازیانه بزنن. یعنی در یه دوره اهل سنت اومدن در برابر دستگاه خلافت قرار گرفتن. زمانی که خلافت شکل و شمایل خیلی ایرانی پیدا کرده بود در دوره مأمون، البته خیلی زود 20 سال بعدش این ماجرا تغییر کرد، اما تأثیر خودشو گذاشت به این معنا که تصوف به تدریج ایجاد شده بود پایه‌هاش و بعد در خراسان رشد کرد. و در این تصوف همیشه می‌بینید که نوعی مقابله با حکومت هست دیگه. یعنی شما می‌بینید غزالی می‌دونید در قرن پنجم بزرگترین حامی دستگاه خلافت از لحاظ تئوریک با کتاب احمد می‌فرمایید یا حامدو؟ ابو حامد برادرش محمد غزالی که یکی از بزرگترین دانشمندان اسلامه که حتی در غرب هم، در غرب لاتین هم میشناختنش. غزالی با وجود اینکه در کتاب مستظهری و همون فضائل باطنیش بزرگترین تئوری پرداز دستگاه خلافته، اما و در مدرسه نظامیه بغداد درس میداد، اما به سرعت از بغداد رفت بیت المقدس، بعد اونجا احیا علوم الدین نوشت، یعنی این علوم الدین رو احیا کرد. و بعد وقتی برگشت به خراسان در طوس، وقتی که سنجر ازش خواست که بیاد به اصطلاح دربار لشکرگاه، نپذیرفت. نامه‌ای نوشت که به فارسی موجوده و گفت من عهد کردم در کنار قبر خلیل یعنی ابراهیم که دیگه گرد سلطانی نگردم. و این تصوف یک جور متقابل با حکومت هم شد، ولی این ریشش به همون بغداد دوره مأمون برمیگرده. آقای دکتر، من خیلی دارم شما رو خسته میکنم، آخرین سوالم رو بپرسم و بعد اولش اون برداشتی که از فرمایشات شما داشتم مطرح کنم. اون چیزی که من از فرمایشات شما یاد گرفتم اینه که ایران یک سرزمینی بوده که به دلیل موقعیت جغرافیاییش مرکز تبادل و تقابل و گفتگوی تمدن‌ها و اندیشه‌های مختلف بوده و برای همین یه جورایی ما میتونیم بگیم چهارراه شرق و غرب بوده. و این تصور کلیشه‌ای که یه اسلامی بود تو جزیره العرب و بعد فتوحات شد و بعد اومدن و ایرانی‌ها رو مسلمون کردن، در واقع درست نیست، به خاطر اینکه نطفه های خود این فرهنگی که اسلام توش متولد شد، ایران خودش جزئی ازش بوده و باعث شکل گیری شده. در نتیجه خیلی در واقع سریع تونست هضم بشه. سوال آخری که من از شما دارم به عنوان یک متفکر تاریخ اندیشه در ایران، با اینکه ایران چهارراه تمام این تقابل ها بوده، به نظر شما چرا در سده های اخیر که به خصوص پای فرهنگ غرب مطرح میشه و جامعه‌ای که به لحاظ تاریخی همیشه یه هاضمه بزرگی داشته که وارد دایلوگ بشه، چرا ما دچار یک تشتت هویتی شدیم؟ من البته ممکنه حضرت علی این رو قبول نداشته باشید، ولی من دارم میبینم توی جوانای خودمون که یه زمانی شروع میکنن فوش دادن به فرهنگ غرب، بعد یه زمانی شروع میکنن به فوش دادن به اسلام. خلاصه من یه گیجی فرهنگی در این دهه‌های اخیر توی فرهنگ خودمون میبینم، با اینکه ما چنین هاضمه بزرگی به لحاظ تاریخی داشتیم. به نظر شما چرا چنین اتفاقی داره در جامعه ما میفته؟ چه سوال خوبی. البته شما فرمودید سوال آخر و
نمیدونم آیا سوال آخر باشه، چون ممکنه چیزایی بگم که بعد سوالات دیگه بخواید بکنید، ولی گفت واقعیت مزاحم. همینش که اینجا من خیلی حرف دارم، یعنی حرف خیلی میتونم بزنم در این قسمت. اه، ببینید اولا در این تردیدی نیست که ما دچار بحران هویتی شدیم و این بحران هویتی مربوط به الان هم نیست، در مربوط میشه به حدود 100 150 200 سال. اصلا دقیق. ما به اصطلاح عرب ها این رو صدمه میگن و اون حمله ناپلئون به مصر در واقع این شوک غرب رو ایجاد کرد. دچار یک شوک شدیم وقتی که با غرب مواجه شدیم و این اتفاقا ما دیرتر از بقیه، برای اینکه ما یه مقدار فاصله داشتیم. اول مصری ها و عرب های سوریه بودن و حتی ترک ها در عثمانی. در این هیچ تردیدی نیست که این وجود داره و من این رو مقایسه میکنم با بحران هویت در دنیای ایران باستان متأخر. اصلا کلا دنیای باستان متأخر دنیای بحران هویت بوده و عرض کردم اون ازش تعبیر آخر زمانی میکردن اون زمان. امروز کمتر تعبیر، این تعبیر مدرن این الان نیستش هم که میکنن، الان هم اندیشه آخر زمانی خیلی مد شده. آره خیلی مد شده ولی تعبیر مدرنی نیست. اما اون زمان این تعبیر تقریبا عمدهش در همین تعبیرهای آخر زمانی بود. بحران هویت بود. اسلام پاسخ اون بحران هویت بود در اون دوره. دقیقاً پاسخ بود به این بحران هویتی که در اون منطقه شکل گرفته بود، از حدود چین شروع میشد تا شمال آفریقا و مصر. به دلیل اون خاصیت جهانی بودنش و اینکلوسیو جهانی بودن. بودنش و این تحولات سیاسی شگرفی که اتفاق افتاده بود و تحولات اجتماعی. شما آیین مزدک رو ساده نگیرید، اصلا ساده نگیرید. یک آیین بنیان افکنی بوده در دوره خودش و تأثیرات عمیقی بر فرهنگ ایرانی گذاشته. از درون خود دربارم شروع شده، ببینید. و حتی بعد از اسلام هم در قرن دوم وقتی میخواستن که با دستگاه خلافت بغداد در بیفتن، میرفتن از آیین مزدک وام میگرفتن. یعنی ایدئولوژی بوده برای خیلی از حرکت ها. چرا؟ چون زمینه مناسب بوده. این بحران هویتی که شما میگید امروز هست همینه. ببینید اگر واقعا ایرانیان در تدینشون نسبت به آیین زرتشت، آیین مزدک یسنا که آیین رسمی دولت بود تا مدت‌ها، البته این که رسمی بود در دوره ساسانی همیشه یکسان نبود، یعنی در یه دوره‌های قوی‌تر بود، در یه دوره‌های ضعیف‌تر بود، به خصوص بین 628 تا 632 که اصلا دولت ساسانی وجود نداشت، همش یکی میرفت و یکی میمد، یه وضع عجیبی. خب در واقع در اون دوره ایرانیان اگه شما فکر میکنید که کاملا متعهد بودن به مثلا دولت ساسانی و به دیانت رسمی، آیا مثلا هیچ وقت حتی با وجود اینکه بعد از تضعیف خسرو پرویز و رومی ها در جنگ با ایرانیان پیروز شدن، که در قرآن هم هست دیگه، آیه‌ای هست در همین زمینه چون همزمان بوده، در اون دوره آیا ایرانیان اگر که کاملا متعهد به دولت مرکزی و به دیانت رسمی بودن، به این سادگی دولت ایران به اصطلاح در فتوحات اعراب دست اعراب می افتاد یا مثلا ایرانیان مسلمان می شدن؟ یک بحرانی صورت گرفته بود و این بحران شما در دوره مغول هم می بینید. یعنی در دوره مغول هم باز در حمله مغولان ما یه بحران‌های اجتماعی داریم که زمینه ساز اون حلقه آخر اون سلسله علل، اون کاری که سلطان محمد خوارزمشاه کرد، مجموعه‌ای از عوامل بود کنار هم قرار بگیره. بنابراین این مسئله بحران هویتی خیلی مهمه. خب فرهنگ و تمدن غرب یکی از شاخصاش اون جنبه اراده معطوف به قدرتی است که درش هست، اصلا تو فلسفه‌ش هم هست. خب و این ریشه در یونان داره، یعنی ریشه در یونان و فلسفه یونانی داره. خب حالا در مقابل این با چه کرد و در مقابل این بحران هویتی ما یه تجربه مثل دوره ساسانی داریم. میتونیم
سهل بگیریم و بعدم باید اتفاقات سهمگینی رو متوقع باشیم. ایرانیان دست کم 200 سال ناچار شدن که، من این تعبیر رو بکنم، خانه نشین بشن. فرهنگ ایرانی خانه نشین بشه تا اندازه‌ای، برای اینکه درسته که پذیرا شدن و این در درونش بود، منتها هر گونه پیشرفتی و یا هر گونه تغییری با به اصطلاح چالش هایی هم روبرو هست. در اون دوره ایرانیان به دلایلی که عرض کردم تونستن ابتکار عمل رو به دست بگیرن، ولی امروزه ما با دنیای روبرو هستیم که بحران‌های هویتی خیلی تضمین شده نیست که نتایجش چه خواهد شد. تجربه‌های گذشته به ما نشون میده که ما اون چه داریم همین ایرانه و فرهنگ ایرانی. یعنی در دوره اسلام، در دوره حمله مغولان، حتی قبلش در دوره حمله اسکندر، بعد از اینکه برای صدها سال سلوکی‌ها حاکم بودن، یعنی یونانیان، و بعد ایرانیان باز اومدن، پارت‌ها اومدن فرهنگ و تمدن ایرانی رو بازسازی کردن با اشکانیان و بعد ساسانیان. ما اون چه داریم همین ایرانه. ما هیچ چیز غیر از ایران نداریم. راست و حسینی به شما عرض بکنم، ما هستیم و ایران. یعنی این فرهنگ ایرانی با همه اون چیزی که در درونش هست. حالا اگه بخوایم که دچار احساسات بشیم، این بحران‌های هویتی رو جاهلانه باش برخورد میکنیم. یه نمونه از این نمونه‌های جاهلانه میدونید چیه؟ این که مثلا میگه آقا ما فرهنگمون ایرانی است، چیکار به عرب‌ها داریم؟ فرهنگ اسلام فرهنگ عرب‌هاست. این، ببخشید این تعبیر رو به کار میبرم، جاهلانه ترین تعبیری است که میشه کرد. یعنی که شما به یه استاد دانشگاه در رشته تاریخ در غرب اینو بگید، ساعتها قاه قاه میخنده. ولی اینکه یعنی این کسی شما تصوری از هیچ چی ندارید. ببینید من یه نمونه به شما بگم. شما تو به حال دیدید در غرب مسیحیت رو بگن که ما مسیحیت رو قبول نداریم چون مسیحیت ریشش برمیگرده به اصطلاح منطقه سوریه و فلسطین و ریشش برمیگرده به آیینی که پیامبرش یا اون کسی که اون دعوت رو ایجاد کرده، حالا بر تعبیری زبانش، میدونید مسیح به احتمال خیلی زیاد زبانش آرامی بوده و فرهنگی هم که توش بزرگ شده فرهنگ آرامی سریانیه و فرهنگ به اصطلاح یهودی در اون دوره بوده. امروزه ما مدارک خیلی زیادی در مورد محیط مسیح داریم. اون چیزی که در قمران کشف شد، مدارکی که در مورد فرقه های مختلف یهودی یا یهودی و شبه مسیحی که در اون دوره داریم. خب معلومه که مسیحیت ریشش در اونجاست. البته درسته بعداً در بیزانس و در روم به تدریج فرهنگ یونانی رو میگیره و بعد قسطنطین وقتی که به اصطلاح دیانت مسیحیت رو رسمی میده و بعد به تدریج دیانت رسمی دربار امپراتور بیزانس روم میشه و بعد از روم هم وارد اروپا میشه، تأثیراتی از غرب یونان در واقع میگیره و بعد روم باستان میگیره. در این تردیدی نیست، اما ریشش درونه. آیا امروز هیچ مسیحی شما سراغ دارید بگه که من چرا باید مسیحی باشم در حالی که مسیحیت از دنیای آرامی سریاک مثلا اومده؟ هیچ وقت کسی نمیگه اینا. اون رو بخشی از فرهنگ خودش میدونه. شما در فرانسه، من وقتی که برای تحصیل رفتم فرانسه، اون تصویری که من از فرانسه داشتم قبلش تصویر لاییک شبه روشنفکری ترجمه شده داخل ایران بود. خب بعد رفتم فرانسه دیدم که خیابونا اسمش همه به اسمای قدیس‌های مسیحی، کلیساها فرهنگ مسیحی، در جشن‌ها، در جشن‌های مدرسه ها حتی، یعنی اون صورت لایک شدهش البته خب از هم در همه جشن‌هاش هست، در همه فرهنگ، در همه جا هست، حضور داره. خب هیچ کس هم نمیگه که حالا ما انقلاب فرانسه کردیم و انقلاب کبیر کردیم و بعد دوره روشنگری و فلان و اینا و پس باید اینا رو بریزیم دور. چرا؟ چون این فرهنگ ماست. ما سازندگان فرهنگه. یعنی اینجوری میگن. در مورد اسلام هم همینطوره. من بین اسلام و آیین زرتشتی فرقی نمیدونم، قائل نیستم. در اینکه ما ایرانیان بودیم که اون رو ایجاد کردیم، این فرهنگ رو.
مگه خود آیین زرتشتی مثلا فرهنگی است که یا دیانتی است که کاملا ایرانیه؟ نه، اونم در یه محیطی رشد کرده و تأثیراتی گرفته. و فقط شانسی که من دارم، من ایرانی، شما ایرانی داریم، اینه که هم قرآن داریم، هم تفسیری که از قرآن میکنیم در طول تاریخ تحت تاثیر عواملی بوده که شاید مثلا اون مسلمانی که در شمال آفریقا بوده نوع دیگه ای ازش داشته، ولی اون چیزی که ما داریم نداشته. شما نگاه کنید، این جزء افتخارات ما، جزء، نمیگم افتخارات صرفا، جنبه احساسی نمیخوام بهش بدم، میخوام بگم جزء شانس ها و اقبال های ماست که ما اوستا داریم، ما ادبیات پهلوی داریم. ولی این ادبیات پهلوی بر علیه ادبیات دینی اسلامی نیست. ادبیات اسلامی در دنباله اون ادبیاته. بنابراین ما، اسلام جزء فرهنگ ماست و این فرهنگ صرفا این نیستش که فقط تو تاریخ ازش بخوایم حرف بزنیم. من یه نمونه به شما بگم. دیدید برخی ها مثلا میگن که ما ایرانی هستیم، آریایی هستیم، مثلا عرب نمیپرستیم، از این حرفا. بعد بلافاصله میگن فردوسی، حافظ، سعد. ما حافظ داریم، سعدی داریم، فردوسی داریم. خب خیلی خوشمزه است، برای اینکه فردوسی حکیم شیعی بوده، احتمال زیاد 12 امامی بوده و تو خود مقدمه شاهنامه اصلا ابیات زیادی داره که اینو نشون میده. اصلا تو خود شاهنامه هم هر جا حکمتی هست، این حکمتی است که آمیختی از حکمت‌های قدیم ایران و حکمت اسلامیه. حافظ و سعدی که دیگه واضحه، مولانا همینطور. خب بنابراین اصلا زبان فارسی، شما میدونید این زبان فارسی به دلیل اسلام بود که تونست اولا این شکل نهایی رو پیدا کنه، بعد هم گسترده بشه. چون در یه زمانی همین زبان فارسی که ما داریم محدود بود به زبان دربار در تیسفون، مقداری در فارس یعنی شیراز و فارس، و مقداری هم در بلخ و خراسان. خب این زبان فارسی به واسطه، یعنی اسلام یک کاری کرد و بعد زبان عربی یک کاری کرد که زبان فارسی اولا حفظ بشه و بعد از محدوده چین یعنی از کاشغر تا حلب آدمایی باشن که به زبان فارسی بتونن کتاب بنویسن یا حرف بزنن. چرا؟ چون همون آدما رفتن مکه. بله، برای اینکه در این گسترش سرزمینی اسلام زبان فارسی هم باش میرفت دیگه. یعنی از کاشغر تا حلب ما کتاب داریم از حلب در قرن ششم هفتم به زبان فارسی نوشته شده. بنابراین این کمک کرد که این زبان جهانی بشه، این فرهنگ یعنی ابن مقفع با ترجمه پاره‌های ایرانی به ادب کبیر به زبان عرب فرهنگ ما رو جهانی کرد و پس زبان عرب یک کاتالیزور بود برای جهانی کردن زبان فارسی. بنابراین ما این فرهنگی که داریم به این معنا مال خودمونه که اولا به اصطلاح نه به معنی تاریخ، بلکه اصلا ما شخصیت ایرانی ساخته شده از این فرهنگ و زبان عربی توش بسیار مهمه، فرهنگ قرآن توش خیلی مهمه، فرهنگ دینی توش خیلی مهمه و تشیع که اصلا تشیع میدونید که کاری کرد که من توضیحشو در چند تا درس گفتار و سخنرانی گفتم که نظریه‌ای درست کرد که جانشین نظریه خلافت شد، به این معنا که آدم‌ها میتونستن مسلمان باشن ولی وابسته به دستگاه خلافت نباشن، اتفاقا مدعی هم بشن. بنابراین تشیع زمینه فراهم کرد که ایران بازسازی بشه، احیا بشه، به خصوص در دوره خواجه نصیر و حمله مغولان و نقشی که خواجه نصیر داشت. خب حالا شما نگاه کنید، این فرهنگ که من و شما ایرانی تو شخصیتمون فرهنگ اسلام هست و این رو خودمون ساختیمش. بیایم بگیم که من آریایی هستم و عرب نه. اصلا این دیدگاه یه دیدگاه ضد تمدنی، ضد علمی و ضد انسانیه، برای اینکه واقعیت هم نداره. واقعیت هم نداره. یعنی ببینید این فقط این در واقع عبارت، یا به تعبیری میتوان گفت که تعبیری از یک فقر فرهنگیه که محکوم به نابودی هم هست، برای اینکه این با در به اصطلاح مکانیسم های داخلی فرهنگ و ساختن فرهنگ اصلا جایی نداره.
بنابراین ما این فرهنگ رو داریم، این پیشینه رو داریم، حالا مواجه شدیم با یک جهانبینی تازه‌ای، یه فرهنگ تازه‌ای به نام جهانبینی غرب. خب ما یک راهش اینه که بگیم که مثل خیلی از ایرانیانی که در دوره ساسانی کردن، اه، جاده صاف کن بشیم، و خب میدونید که آثار مهیبی هم داشت دیگه، خیلی سهمگین داشت. یک راهش هم این هستش که با همه وجود همون کاری که ابن مقفع کرد. ابن مقفع با فرهنگ جدید تعامل کرد. ابن مقفع کسی است که یعنی یکی از نخستین کسانی است که ادبیات پهلوی رو ترجمه کرد به عربی. میدونید که کلیله و دمنه نتیجه کار اوست، ترجمه‌ای که از پهلوی به عربی کرد. خب یه راهش همین که مثل ابن مقفع باشیم، یعنی به صورت زنده و فعالانه نه منفعلانه برخورد کنیم با فرهنگ غرب و این رو در یک بافتار سیاسی هم ببینیم. یعنی ببینیم که با واقعیت، یعنی ماندگاری ما در تاریخ چه چیزی رو اقتضا میکنه، تسلیم یا نه وارد شدن و وارد این گفتگو و دیالوگ شدن و مساهمت کردن با درک مخاطرات، یعنی با درک این که اگه جایی بخوایم این اراده معطوف به قدرت رو نفهمیم محکومیم. بنابراین من از لحاظ احساسی میتونم درک بکنم اگه یه جوان ایرانی عزیز ما مثلا عصبانی از یه چیزی و این رو سر اسلام مثلا بخواد بکوبه، ولی من برام اسلام اصلا به عنوان دین مطرح نیست. این مسئله شخصیه. برای من اسلام یعنی فرهنگ، یعنی حافظ، یعنی سعدی، یعنی مولانا، یعنی تاریخ ایران، یعنی همین، یعنی فرهنگ ایران، تاریخ ایران، اصلا اون چیزی که زبان منو حفظ کرده. و ببینید در یه دوره‌ای زبان سریانی قبل از اسلام، زبان سریانی زبان بین المللی بود. یعنی مسیحی‌ها وقتی می‌خواستن چیز بنویسن، حتی غیر مسیحی‌ها به زبان سریانی می‌نوشتن. حتی در فیزیک می‌خواستن بنویسن، در طبیعیات، در ریاضیات ترجمه می‌کردن. عرض کردم علوم یونان رو ترجمه می‌کردن به سریانی، بعد عربی شد و بعد فارسی. یعنی شبه قاره در دوره ایلخانان، در دوره مغولان هند شما میدونید که زبان فارسی حتی در عثمانی. خب من چون اینو از دست بدم؟ این فرهنگی است که داره به من اینا رو همه رو داده، منو قوی کرده و عرض کنم از لحاظ احساسی میتونم درکش کنم، ولی وظیفه هم دارم که بگم که اصلا شما اسلام رو به عنوان دین، اسلام مگه چی خواسته از ما؟ قولوا لا اله الا الله تفلحوا. خدای یگانه، تنها خدای یگانه است، همین. بقیهش مسئله، یکی از مهمترین مسئله ها که در قرن دوم قمری شکل گرفت و روش صدها و هزاران کتاب تا الان نوشته شده، مسئله اختیار آزاده. اینکه انسان مسئولیت داره در مقابل جامعه و در مقابل خدا، و این ایمان مذهبی و ایمان و اعتقاد هست که از لحاظ این فلسفی به من این اختیار رو میده و مسئولیت رو میده. و از لحاظ تاریخی و اجتماعی هم میبینم که اسلام زبانم رو حفظ کرده، فرهنگ منو جهانی کرده، جهانی تر کرده و من توش مساهمت داشتم در درست کردنش. به من حافظ و سعدی داده و من در واقع حافظ و سعدی دادم به اسم یکیه، هیچ فرقی نمیکنه. و بنابراین با این مسئله سوال شما رو بخوام پاسخ بدم خیلی مثلا البته باید خیلی میشه و گسترده کرد قضیه رو، ولی به نظر من ناآگاهی از تاریخ هم هست. ببینید این سیستمی که شما برید یه تیکه از تاریخ رو در بیارید، صدر و ذیلش رو بزنید و مقدمه و مؤخرش رو بزنید، بعد به عنوان یه نشون، مثلا میگن که عرب ها که آمدن کتابخانه های ایرانی رو سوزوندن. دروغ محضه. اساساً
کتابخانه ها به این شکل نبوده و فتوحات به این سبک و سیاق نبوده که این اتفاق بخواد در دوره فتوحات بیفته. و اساسا کتاب در دوره ساسانی به این شکل نبوده که مثلا ما با کتابخانه های عظیمی روبرو باشیم که مثلا در آتش سوزی های فلان همچین، و گزارش تاریخی هم نداریم جز در موارد بسیار محدود. اتفاقا بیشتر این کتاب ها بعد از دوره فتوحات اگه تو بعضی کتابخانه ها بوده تو دعواهای سیاسی گاهی از بین میرفته. هم کتاب های مسلمان ها از بین میرفته، هم کتاب های غیر اسلامی از بین میرفته. خب بنابراین که شما یه تیکه از تاریخ، مثل اینایی که هستن که رفتن آرشیو نمیدونم صدا و سیما کجا رو پیدا کردن، بعد بردن توی تلویزیون منوتو، بعد یه تیکه از دوره محمد رضا پهلوی رو نشون میدن، بعد میگن این یه تیکه رو نگاه کنید، بعد چقدر مردم شادن، خوشحالن، ثروتمندن، فلانن و همینه. خب این ندیدن واقعیت در کلیتشه. شما در همین آمریکا اگه بخواید برید جای شهادت بدید، از شما چی میپرسن؟ یعنی باید قسم بخوری که حقیقت رو بگی، همه حقیقت رو بگی، جز حقیقت هم نگی. خب شما نمیتونید یه چیزی تیکه در برید بگید خب حقیقت بوده، ولی همه حقیقت نیست. همه حقیقت چیز دیگه است. شما ببینید اگر همه حقیقت رو ببینیم در دوره، یعنی در گستره تمدنی اسلام ایران، ببینیم که ما خودمون اصلا اسلام خود ماییم و فرهنگی که ما داریم. بنابراین ما این فرهنگ رو نمیتونیم با این نوع احساسات قاطی بکنیم. اگر قاطی کردیم اون وقت من به شما عرض بکنم، من به عنوان کسی که کارم تاریخ عرض میکنم، هیچ تضمینی وجود نداره که ما اگر این دفعه شوخی کنیم با تمدنمون، شوخی کنیم با فرهنگمون، با زبانمون، با ایرانمون، این وحدت این سرزمینی که 2500 سال حفظش کردیم، زبان ملیمون که زبان فارسیه و این زبان فارسی رو هم زبان فرهنگمون بوده، یعنی زبانی بوده که تمام قومیت‌های مختلف ایرانی در ساختنش شکل داشت، سهیم بودن، درستش کردن. خب این زبان فارسی رو شوخی بگیریم، فرهنگمون شوخی بگیریم، وحدت سرزمینیمون شوخی بگیریم. آقا 2500 ساله ما انسانهای زیادی رو از دست دادیم برای حفظ این سرزمین، از لحاظ فرهنگش، از لحاظ جغرافیاش، از لحاظ تاریخش. شاهنامه بیان این حقیقته که چگونه ایرانیان با تمام وجودشون تونستن این ایران رو حفظ کنن. شما بعدم میبینید که چگونه ایرانیان تونستن با فرهنگشون و با همین اسلامشون ایران رو از حلقوم دستگاه خلافت بنی امیه و عباسی بکشن بیرون. بنابراین من به عنوان کسی که کارم تاریخه و تا اندازه‌ای هم به هر حال دنیا رو دیدم و میشناسم، عرض میکنم اگر ما شوخی بگیریم ممکنه برای همیشه این میراث از دست بدیم. این میراث علمیه و باید عالمانه باش برخورد کرد. و عالمانه برخورد کردن یعنی این که اسیر این احساسات نشیم و تاریخش رو بدونیم. مسئله جهلم هست. ببینید ما توی آموزش و پرورشمون ایراد داشتیم که نتونستیم تاریخ و فرهنگ ایران رو خوب بشناسونیم به جوان و نوجوانمون. تو نظام دانشگاهیمون هم همینطوره. اگر یک کسی میاد یه تیکه از یه فیلمی رو میگیره و پخش میکنه و نوجوان ما فکر میکنه واقعیت همش همینه، مقصر اون نوجوان نیست، اون دهه 80 نیست، مقصر منم، مقصر ماییم که نتونستیم این فرهنگ و این تاریخ رو به معنای واقعی کلمه نشون بدیم. ما با تاریخ ساسانیان بخونیم. آقا کسی میخواد وزیر شه باید بره امتحان تاریخ بده. من یه وقتی توی تلگرامم نوشتم اگه من متصدی چیزی بودم میگفتم تمام کسانی که مدیرهای دولتی میشن باید چند واحد تاریخ بگذرونن. ببخشید تقلبم نکنن، واقعا برن بخونن و امتحان بدن. چون آخه ما بعضی اوقات دلمون خوشه به این که یه شکل ظاهری رو درست میکنیم ولی عمقی نداره. نه، باید برن امتحان تاریخ بدن.
ببینید این حرفایی که من دارم میزنم خیلی جدی به شما بگم، اصلا نه از نقطه نظر دینیه، نه اصلا من کاری به دین به مفهوم مذهبی و اعتقادیش ندارم، چون معتقدم که در آخرت در قیامت خداوند احکم الحاکمینه. اگه قیامتی باشه خداوند خودش میدونه این بشر خیلی گرفتارتر از این حرفاست که بخواد به خاطر اعتقادات متفاوت اونجا گرفتار کنه آدمو. ما با هر دیانتی خداوند میدونه که حق رو میخواستیم یا باطل و به همون حکم میکنه. من اسلام رو به معنای فرهنگیش میگم که اون رو همون آیین به اسلام مزای اسلام میدونم، یعنی اصلا فرقی نمیدونم. من نسبتم با خواجه نصیر طوسی همون نسبتی با پرتیره، همون نسبتی که با شاه عباس دارم با شاپورم دارم، با شاپور ساسانی هم دارم. باور کنید وقتی تاریخ ساسانی میخونم گاهی شوقی که به این ساسانیان دارم در خودم میگم که اصلا اون شب خوابم نمیبره، شوقی که از خوندن تاریخ ساسانی دارم. بنابراین من از این نقطه نظر نگاه نمی کنم. من حرفم اینه که برگردیم به اون نگاه علمی. مرحوم زریاب، حالا با زریاب شروع کنیم با زریاب تموم کنیم. مرحوم زریاب به صورت ظاهری آدمی نبود که الان مثلا بگید که فرض کنید کسی ایشونو میدید مثلا میگفت که آقا یکی از مثلا علمای قومه، یا مثلا یکی از فرض کنید زهاد عارف مثلا فلانه. اما یه آدم مدرن غرب دیده در قم تحصیل کرده بود، بعد رفت آلمان تحصیل کرد، بعد در دانشگاهایی در آمریکا مدتی بود، بعد اومد در دانشگاه تهران. باور کنید همین چیزی که من امروز گفتم اون چیزی بود که من از زریاب شنیدم، همون نگاه زریابه. بله، که همون. ما در واقع با این فرهنگ، ما اگه بخوایم حافظ رو بفهمیم این فرهنگ ماست. اگه روزی اسلام رو از این جامعه گرفتن، یقین بدونید حافظ رو دیگه نمیتونیم ما یه ایرانی دیگه حافظ نمیتونیم بفهمیم و بالاتر از اون فردوسی هم نمیفهم، یعنی شاهنامه رو هم نمیفهم. همینطور. آقای دکتر خیلی یاد گرفتم از شما. خواهش میکنم. خیلی. ببخشید که کمی نه، زیاده گویی کردم، شاید نمیدونم وقتمون گذشت چطور شد. پاسختون به پرسش آخر هم درد دل بود، هم دغدغه شما برای ایران و ایرانی بود و من فکر میکنم به خصوص جوانای ما خیلی نیاز دارن که این چیزها رو بشنون برای اینکه بتونن خودشون و فرهنگ خودشون رو بهتر بفهمن. ببینید ما از جوانای خودمون چیز زیاد یاد میگیریم دیگه، از همین نسل 80 ها خیلی چیز یاد میگیریم، از بچه های ما هستن، ما ازشون خیلی چیز یاد میگیریم. من خودم بچه دهه 80 دارم، خب بنابراین وقتی که میبینم خیلی چیزا رو مجبورم ازشون سوال کنم، ولی توقع هم دارم ازشون که یه چیزایی رو از نسل ما یاد بگیرن طبیعتا. و بدونن که ما در کنار احساسات ما عقل و علم هم داریم و علم خیلی مهمه و نگران نباشن، تأثیر خواهند گذاشت. آرامش یعنی به این معنا که با متانت و با درک تغییرات بزرگتری رو میتونن ایجاد بکنن. کما که ما ایرانیان بعد از ظهور اسلام تونستیم با درایت اصلا خودمون بشیم اسلام و بعد حتی دستگاه خلافت رو هم بعد 100 سال انداختیمش بیرون، گفتیم آقا ماییم. خب بنابراین ما ایرانیان اون چه داریم این ایرانه و ایران برای من مجموعی از همه اینا از جمله اسلام و برای حفظش باید هم عالمانه برخورد کرد، هم باید واقعیت‌های سیاسی و اراده‌های معطوف به قدرت‌های جهانی رو فهمید. اگر نفهمیم همینطور. اسیر موج سواری‌های رسانه‌ای، من تعبیر رنگی میکنم ازشون، رنگی میشیم.
بله، بله. همین جوره. آقای دکتر، من کل صحبت ها رو که آماده کردیم حتما قبل از اینکه بخواد پست بشه به سمع و نظر شما میرسونم. هر نظری که شما داشته باشید، جایی رو بخواید بزنید، جایی رو بخواید اضافه بکنید، خلاصه صاحب اختیار خودتونید دیگه. خواهش می‌کنم. چقدر شد از لحاظ زمانی؟ الان 2 ساعت و 7 دقیقه است که داریم صحبت میکنیم. خب خیلی خوب. خیلی بسیار غنی خوب. بود و خیلی یاد گرفتم از شما. سلامت بشین. خیلی ممنونم. خیلی خیلی محبت خوشحال شدم کردید. که با شما آشنا شدم. لطف بسیار دارید. بسیار برای منم ممنونم. سعادتی بوده. انشالله من اومدم اون ور آب یه برنامه‌ای بذارم حتما. حتما در خدمت شما هستم. حتما. خواهش میکنم. خدا خیلی لطف حافظ. کردید. همچنین قربونش. سلامت باشید. خدا خدا حافظ. نگهدار. خدا قربونش. نگهدار. خدا حافظ.